خوش اومدید به مصر. از بین بیش از 60 کشوری که تا حالا بهشون سفر کردیم به جرئت میتونم بگم که از لحاظ حیرت انگیزی و به شگفت آوردن آدم با آثار تاریخیش مصر حرف اولو میزنه. از اهرام ثلاثه گرفته که انقدر مرموزه که بعضیا معتقدن آدم فضایی‌ها ساختنش تا مجسمه های غولاسای 3-4 هزار ساله که مستقیم از صخره‌های یک تیکه تراشیده شده و هنوز شبیه روز اولشه. ستونای سنگی غولاسا که آدمو یاد تخت جمشید میندازه ولی 1000 سال قدیمی‌تر و مومیایی‌های فرعون‌های 3-4 هزار سال پیش. علاوه بر این حیرت انگیز بودنش، این آثار انقدر زیبا هستن که حتی افرادی هم که علاقه به تاریخ ندارن وقتی میان اینجا لذت میبرن. این ویدیو خلاصه ای از کل اون 5 قسمت مصریه که قبلا براتون ویدیوهاشو گذاشتیم. این دفعه مجموعه کاملش رو با ریتم تندتر براتون آماده کردیم که بیننده رو میخکوب کنه و تمام حسای زیبایی شناسی و کنجکاویتون رو درگیر کنه و بهشون پاسخ بده. و این اولین باری بودش که یه سری از همسفرهای مجازیمون رو به صورت حضوری دور هم جمع کردیم از طریق کانال اینستاگراممون. از شمال تا جنوب مصر رو با هم گشتیم و در کنار هم یاد گرفتیم. امیدوارم شما هم توی این تجربه شریک بشید و با یه لایک و کامنت از کانالمون حمایت کنید. من نیکا هستم. من حسین. از کانال پرشین اکسپلورر. با ما همراه باشید. رسیدیم به سرزمین فرعونا. اولین چیزی که اولین مجسمه که زده ویلکام تو ایجیپت، اهلا بکم فی مصر. مقصد اولمون امروز دهکده فرعونه. دهکده فرعونی اومده حس و حال قدیمی رو بازسازی کرده. در واقع جاذبه تاریخی نیست چون مصنوعیه، ولی خب باحال دیگه، حس و حال قدیمی آدم میتونه اونجا تجربه کنه. Eventually he became a prophet who led his own people, the Hebrews, out of Egypt. حضرت موسی بوده. تو 3 دقیقه آینده قراره به صورت تصویری با انواع و اقسام شغلای مصر باستان آشنا بشیم. این قسمت رو بی کلام براتون میذاریم که ببینید و تو حال و هوای قدیم قرار بگیرید.
تور قایق تموم شد، حالا داریم میریم تور زمینی رو شروع کنیم. ایشون های پریست هستن که بدون اجازهش هیچ کاری توی ویلج اجازه نداری انجام بدی. اینجا اتاق خداست. اینا به این خط تصویری مصری میگن هایروگلافیکس. بعد این یه دونه کپی ورژن اصلیشه که توی موزه لندنه. حالا اینجا هم باز روی دیوار بزرگترشو کشیده. چه باحاله، قشنگ خونه رو بازسازی کرده. یک کفتر بازی میکنم از راه دارشون. این خانم پول داره. همش رو فکر قروفه رو خوشگلاسیم. این هم مبلمانشونه. خانم فقط که تو فکر خوشگلاسیون و قروفه رفنه. شرجه کلیجه رفشیشون. establishes. Good sign. Thank you so Thank you. You're welcome. Take a photo of it. این هم یه نمونه ای از داخل این ساختمان‌های فرعونا که اصلش رو حالا بعداً توی اقصر می‌بینیم. اینم یه کپی از یه مومیایی شاه که حالا مومیایی اصلی قراره زیاد ببینیم تو این سفر. فعلا اینجا داریم یه کپیشو میبینیم. همیشه با کلی جواهر و زیورالات اینجا خیلی شدن. باحال، شیشه رو چه ذوب کرده، باد کرد. اینجا سرگذشت کلئوپاترا رو نوشته که آخرین فرعون مصر بوده. داستان فرعونای مصر از بیش از 5000 سال پیش شروع میشه و به مدت 3000 سال مصر همینجوری فرعون داشته تا وقتی که کلا دیگه امپراتوری رومی میاد و دیگه این سیستم فرعونی رو از بین میبره. جالبه که حتی وقتی که هخامنشیان میان مصر رو میگیرن همچنان اینا به فرعون اعتقاد داشتن، یعنی به شاه امپراتوری پارسی میگفتن این فرعونمونه. یا حتی وقتی که مثلا اسکندر مقدونی میاد اینجا رو میگیره، برای اینکه با اون اعتقادات فرعونی مصری‌ها جور در بیاد و بتونه با استفاده از اون مردم رو قانع کنه که پیروی کنن ازش، اومده خودش رو با همون باورهای قدیمیشون ادغام کرده و سلسله‌ای رو توی مصر بنا میکنه که به عنوان فرعون ادامه بدن به حکمرانی توی مصر. و این میشه که سلسله طلمی که البته پتولمی نوشته میشه بنا میشه که در واقع اون طلمی یکی از ژنرالای اصلی اسکندر مقدونی بوده که بعد اسکندر مقدونی میذارتش به عنوان حکمران مصر و به عنوان فرعون مصر یه سلسله‌ای رو شروع میکنه که آخرین کس از اون سلسله همون کلئوپاترا بوده. در واقع خود کلئوپاترا هم یونانی بوده، یونانی الاصل بوده، توی همون سلسله پتولمی یا طولمی آخرین فرعون مصر بوده. و حالا اینجا سرگذشت کلئوپاترا رو یکم راجع بهش صحبت کرده. اینجا مجسمه کله کلئوپاترا رو اینجا بازسازیشو گذاشته
داشتن و این کلئوپاترا خیلی آدم باهوشی بوده به خاطر اینکه میدونسته که امپراتوری رومی الان خیلی قدرت داره و نمیتونه به عنوان دشمن باهاشون برخورد کنه، میاد به عنوان رفیق مثلا سعی میکنه به عنوان دوست و یار اینا رو نگه داره. در نتیجه میاد با یولیوس سزار که من تازه فهمیدم که سزار همون قیصره، میاد با یولیوس قیصر میریزه رو هم. یه بچه هم با هم داشتن به اسم سزاریان و اینجا هم یه تصویر کشیده از زمانی که کلئوپاترا داشته با بچه‌شون سزاریان سفر میکرده به روم و بعدن که جولیوس سزار میمیره اینجا با مارک آنتونی ازدواج میکنه. خیلی جالبه، مارک آنتونی اکس جنیفر لوپز بود ولی مثل اون زمان هم بوده. 3 تا بچه باشه. 3 تا بچه با مارک آنتونی داشته، اونم البته مال همون رومیا بوده. کلا این کلئوپاترا همش سعی می‌کرده با این رومیا باشه که بتونه رفاقت خودش رو با امپراتوری رومی حفظ کنه. ولی با این حال در نهایت این اکتافیوس میاد حمله میکنه به کلئوپاترا. راضی نبوده که کلئوپاترا انقدر قدرت داشته باشه تو مصر، میگه ما باید بریم و بهشون غلبه کنیم و بکنیمشون جزء امپراتوری رومی. این میشه که کلئوپاترا رو میبره تو اسارت و کلئوپاترا چون دوست نداشته اسیر اکتافیوس باشه تو اسارت خودکشی میکنه توسط یه مار کبرا. حالا اومدیم شهر یا منطقه فستات رو ببینیم که قدیمی ترین منطقه شهر قاهره است و حالا راجبش براتون توضیح میدم. Okay, I'm going to introduce you. بچه‌ها ایشون ولید یکی از بین همراه‌های یوتیوبمون بود که همیشه هم کامنت میذاشت رو همه ویدیوهامون. بعد دیگه وقتی فهمید داریم میایم مصر، خودش مصریه، جالبه مصریه ولی همه ویدیوهامون از بهترین یوتیوبر به کل دنیا. اوکی، درود به مرامت، درود به عظمتت، درود به هم بزرگیت، به جسارتت، به شجاعتت. مرسی آخه. بعدم میگفتش که با ویدیوهای شما دارم فارسی یاد میگیرم. فارسی هاف فهمیدن دو فارسی نو اولی لکن اما نو گفتن. میگه فارسی رو میفهمم ولی نمیتونم خیلی حرف بزنم. با زیرنویس انگلیسی میبینه ویدیوهامونو. همیشه خیلی جذابه برامون که دنبال کننده هامونو توی راه میبینیم، توی کشور مختلفی میبینیم. در این دفعه خیلی جالب ترم شد که این آقا خودش مصری و دنبال کننده پیج ماست و با اینکه خیلی خوب فارسی بلد نیست اما خیلی خوب داره فارسی یاد میگیره و اشتیاق داره که هم زبون ما رو یاد بگیره هم این که با ما هم مسیر بشه. این شهر فوستات یه مجتمع مذهبی داره که یه سری بناهای مذهبی قدیمی از کلیسا و کنیسه گرفته تا مسجد همه رو میشه نزدیک به هم پیدا کرد. این یکی الان یکی از کلیساهاست. مجموعه کلیساها و معبدها که الان دیدیم از اینجا بود مسیرش، از این پله ها میرفتیم پایین. حالا برگشتیم بیرون که بریم به بقیه این شهر برسیم.
اینجا قلعه بابیلونه. جالبه که اسمش خب همون هم اسم بابیلون عراقه که راجع بهش مفصل صحبت کردیم تو ولاگای عراق، ولی اینو رومیا اومدن اینجا ساختن 2000 سال پیش و اسمشو گذاشتن فورترس آف بابیلون. حالا چیزی که جالبه اینه که این شهر قاهره خیلی لایه های تاریخ و قشنگ توش میتونی ببینی. از اون طرف شهر جیزه که خب شهر قدیمیه دقیقاً چسبیده به قاهره، همه اون اهرام توشن و بیش از 5000 سال قدمت داره. بعد خود شهر قاهره 800 سال بعد از مسیح تازه افتتاح شده، ولی از اون طرف این شهر فوستاد که این پایینه بخش عمده‌اش مثلا سال 640-50 میلادی ساخته شده که به عنوان اولین پایتخت عرب مصر به حساب میاد و با اون که 640-50 سال بعد از مسیح این شهر فوستاد تأسیس شده، این قلعه مال 600 سال قبل از اون بوده. یعنی این قلعه رو رومیا ساختن و یه ذره و یه سکونتی اطرافش ایجاد شده بوده تا اینکه مثلا 600-700 سال بعدش این شهر فوستاد تازه مسلمان‌ها تأسیس میکنن و به عنوان اولین پایتخت عربی و اسلامی مصر این چیز میشه، تأسیس میشه. و حالا تازه مثلا یه 100 سال بعد از اون اصل شهر قاهره تشکیل میشه که حالا راجع به اونم باز صحبت میکنیم. یه توک گرفتیم که ببرتمون موزه. حالا اومدیم موزه ملی تمدن مصری. از بین تمام موزه هایی که توی قاهره هست این یکی ریویوهاش و نمره‌ای که آدما بهش دادن از همه بیشتر بود. به خاطر همین اینو انتخاب کردیم که بیایم و قراره که کلی آثار باستانی راجع به تمدن مصر اینجا ببینیم. ورودی این موزه برای خارجی‌ها نفری $10 بود، برای خود مصری‌ها نفری $1.5. مجسمه فرنشون به اسم مرمتا و همسرش که به عنوان گادس چی میشه؟ الهه خانوم به اسم موت 3200 سال پیش ساخته شده و اخیراً توی شهر منفیس پیداش کردن آوردن اینجا. هم یه مجسمه ابوالهول. کلاً به این مجسمه ها میگن ابوالهول. حالا تعدادشون هم زیاده با سایزهای مختلف، ولی این یکیشه که مال حدوداً 4000 سال پیشه. این هم یه مجسمه از فرعون آخناتنه که میگه مال 3000 سال پیشه حدوداً. میریم توی بخش مومیایی ها، المومیاوات الملکیه، رویال مامیز. دستاشون همش اینجوریه. می‌بینی اینم ملکه بوده مثلا 3400 سال پیش ملکه بوده. حالا تو عمرم مومیایی ندیده بودم، یهو اینجا مومیایی بارون شدیم. چقدر مومیایی! فکر کن تازه همه اینا فرعون بودن، تک تکشون فرعون دوران مختلف بودن. اونم 3-4 هزار سال نگرشون داشتن این مدلی. یعنی فکر کن چقدر وقتی جنازه ها سالم موندن در طی 3000 سالی که فرعون ها وجود داشتن که میشه از 5000 سال پیش تا 2000 سال پیش، چقدر اینا فرعون مومیایی کردن که الان یه عالمه‌شو که تازه پیدا شده میتونیم اینجا ببینیم. تو موزه‌های دیگه‌شون هم کلی مومیایی دیگه وجود داره. خیلی
خیلی جالبه که اصلا این سیستم مومیایی کردن عملا میومدن اینا رو خشک میکردن یا مثلا گوشت خشک شده درست میکنن که مثلا چیز نزنه، آفت نزنه، میتونی مدت‌های طولانی تری نگهش داری. اونم در واقع همین سیستم بوده. میومدن یه نوع نمک به اسم ناترون میزدن به اینا. البته اول همه دل و روده و نمیدونم چیزایی که ممکن بوده بگنده رو همه رو در می آوردن، حتی مغز هم در می آوردن، فقط قلبو میذاشتن بمونه و همه چی رو در می آوردن. بعد این نمک ناترون رو میزدن که رطوبت رو کامل جذب کنه و از بدنش در بیاره. بعدش دیگه میومدن با شراب و اینا یکم میشستن اون جنازه رو، دوباره خشکش میکردن و دیگه در نهایت میپیچیدنش و میذاشتنش توی از این کافینا توی این تابوتا دیگه میمونده واسه این همه سال. نمیدونم خودشون هم فکر میکردن که 5000 سال 4000 سال اینا سالم بمونه یا نه، ولی خیلی جالب. این هم بخش اسلامیشه، بخشی از موزه تمدن مصری. حالا گفتم دیگه یه بارگی بقیه تاریخ مصر هم اینجا خلاصه‌شو بگم. تا اونجایی که مصر شد بخشی از امپراتوری رومی رو قبلا توضیح دادیم. بعدش دیگه یه 600-700 سال جزء امپراتوری رومی و بعدش بیزانسی بود که در واقع بخش یونانی امپراتوری رومی بود که بعد از فروپاشی امپراتوری رومی همچنان ادامه داشت. مصر جزء همون بیزانسی بود تا زمانی که دیگه اسلام اومد و دیگه اسلام که اومدن اینجا رو گرفتن و دیگه آروم آروم عربشون کردن و دیگه مسلمون شد و عرب شد و دیگه اون زبونای باستانیشون از بین رفت و عربی شد زبون غالب اینجا. خلفای اسلامی مثل امویان و عباسیان و فاطمیان بر اینجا حکومت کردن. فاطمیان همونایی بودن که شهر قاهره رو تأسیس کردن و اسمش رو گذاشتن قاهره و دلیل اینم که اسمش رو گذاشتن قاهره اینه که قاهر به معنی غلبه کننده، پیروز شونده هست. لقب سیاره مریخ هم هست. میگن زمانی که قاهره رو تأسیس کردن کره مریخ توی آسمون قابل دیدن بوده، قابل رؤیت بوده و به خاطر همین اسم شهر رو میذارن قاهره. خلاصه دوران اسلامیش یه مدت تحت تسلط خلفای اسلامی بود. بعدش دیگه عثمانی‌ها اومدن اینجا رو گرفتن و دیگه چند صد سال دست عثمانی‌ها بود تا اینکه امپراتوری عثمانی فروپاشید. اینجا دیگه افتاد دست انگلیس یه مدت، بعدش استقلال خودش رو گرفت، یه پادشاهی تأسیس کردن، بعدش دوباره انقلاب شد و یه نظام جمهوری تشکیل شد اینجا. یه 30 سالی دست اونا بود تا اینکه بعدش انور السادات اومد که این فرد ضد کمونیسم بود و آدمی است که محبوبیت خیلی زیادی داره تو مصر به خاطر تغییرات خیلی مثبتی که ایجاد کرد تو مصر. همچنین انور السادات رفیق خیلی صمیمی محمد رضا شاه بود. به خاطر همین هم محمد رضا شاه وقتی از ایران خارج شد انور السادات بهش پناه داد و از همونجا بود که روابط جمهوری اسلامی با مصر کدر شد و هیچ وقت هم بعدش خوب نشد. مزار محمد رضا شاه هم توی همین شهر قاهره هست که قراره آخر سفر مصرمون که دوباره برمیگردیم قاهره بریم اون هم ببینیم. خلاصه این انور السادات تغییرات خیلی خوبی میاره تو مصر، با اقتصاد رو آزاد میکنه، روابط رو خوب میکنه. حتی با اون که اوایلش یکم با اسرائیل جنگیده بود، بعدش اومد قرارداد صلح رو با اسرائیل امضا کرد، روابط رو عادی سازی کرد و تمام اینا برای پیشرفت مصر خیلی موثر بود. به خاطر همین انور السادات خیلی محبوبیت زیادی داره. بعضیا هم نسبت بهش منتقدن، میگن که دیکتاتور بود، میگن که خیلی آزادی بیان نبود تو زمانش، ولی خب اکثرا میگن که پیشرفت‌های خیلی خوبی داشتیم تو دورانش. ضمن محمد رضا پهلوی به عنوان برادر همیشه صداش می‌زد، میگفته برادرم مثلا فلان گفت و نمیدونم. خیلی با هم دیگه نزدیک بودن. دو تایی داشتن با هم دیگه تلاش می‌کردن که آینده خاورمیانه رو شکل بدن و به سمت مثبتی پیش ببرن، ولی خب میدونیم که در نهایت نه انور السادات میمونه نه محمد رضا پهلوی. کلا از اون طرف اینجا که حسنی مبارک میاد 30 سال دیکتاتوری خیلی شدید ایجاد میکنه تا اینکه تو مصر انقلاب میشه، ایران هم که جمهوری اسلامی میشه و کلا اون مسیری که داشته پیش میرفته کلا دیگه از مسیر خودش خارج میشه. برگشتیم هتل، من اومدم اینجا نشستم با آقا ولید، صحبت کردیم راجع به روابط ایران و مصر و راجع به خیلی مسائل دیگه، شرایط زندگی توی مصر و اینجور چیزا که خلاصه‌شو براتون بازگو میکنم. دیگه الان وقت خدافظیه، میرم که آماده شم برای عروسی. خیلی اطلاعات خوبی ازش گرفتم. توی این گفتگو با ولید در مورد روابط ایرانی‌ها و مصری‌ها صحبت کردیم. ولید میگفت دلیل اصلی روابط کدر بین دولت‌ها و ویزا ندادن به ایرانی‌ها اختلاف مذهب است. میگفت مدیای رسمی مصر همیشه از تندرو بودن شیعه ایرانی‌ها میگه و میگه اونا قصد دارن افکار خودشونو به کشورهای سنی غالب کنن. میگن به اصحاب پیامبر مثل عمر و به همسر پیامبر عایشه توهین میکنن و به خاطر همین اجازه ورود بهشون نمیدن. اما میگفت اکثر مردم عادی
عادی مصر این حرفا رو در مورد مردم عادی ایران باور ندارن و فکر نمی‌کنن که مردم ایران میخوان افکار خودشون رو به کسی غالب کنن. البته باید بگم که خودمون هم تجربه خوبی از برخورد با مصری‌ها داشتیم و وقتی میگفتیم ایرانی هستیم هیچ وقت انرژی منفی احساس نکردیم. صحبت بعدیمون در مورد انقلاب بهار عربی در مصر بود و پیامدش. میگفت که انقلاب کشور خیلی عقب انداخت، چون بعد از انقلاب کشور هرج و مرج شد و تا مدت زیادی گرداننده درستی نداشت. ساختمونا بی‌نظم ساخته می‌شدن و معلوم نبود اقتصاد کی داره کنترل میکنه. کلا طبق تحقیقاتی که کردم تنها کشوری که تونست تو بهار عرب انقلاب کنه و شرایط بهتری از قبل به دست بیاره تونس بود که تو ولاگای کشور تونس بیشتر به این موضوع میپردازیم. در نهایت در مورد انورالسادات رئیس جمهور سابق مصر و دوست و رفیق محمد رضا شاه صحبت کردیم. برای اکثر مصری‌ها انورالسادات یک قهرمانه و بهترین رئیس جمهور مصر بوده. اونو به عنوان کسی میشناسن که به اسرائیل اجازه نداد شبه جزیره سینای رو از مصر جدا کنه و همچنین با اسرائیل صلح کرد و برای کشور آرامش به ارمغان آورد و برنده جایزه نوبل صلح شد. اما به خاطر همین صلح عده‌ای اونو به چشم خائن میبینن و به همین دلیل هم بخشی افراطی از سازمان برادران مسلمان معروف به جهاد کنندگان مصری اونو در جشن سالگرد پیروزی مصر به قتل رسوندن. تجربه من از صحبت کردن با خیلی از مصری‌ها این بوده که خدمت‌های خیلی زیادی به کشور کرده. به خاطر همین میگم روحش شاد. صبح روز اول تورمونه، برنامه‌ها رو داریم شروع می‌کنیم الان. سلام به همگی، سلام صبح خیر. چی شد؟ چطوری؟ خب چیزی نمی‌خواستی بگی؟ چی بگم؟ Vamos al autobús. Vamos. برنامه روز اول تور این بود که بریم شهر باستانی ممفیس رو ببینیم که قدیمی ترین پایتخت دنیا به حساب میاد و ساکارا که هرم‌های اولیه توش قرار دارن که قبل از اهرام ثلاثه ساخته شدن. توجه کنید که خود اهرام ثلاثه توی شهر جیزه هستن که دقیقاً بغل شهر قاهره هست. در واقع شرق رودخونه نیل میشه قاهره، غرب رودخونه میشه جیزه. حالا ساکارا که امروز قراره ببینیم هرم‌هاش از جیزه هم قدیمی تر هستن و حدود 30 کیلومتر جنوب تر قرار داره. توضیح داد که این ممفیس که داریم میریم ببینیم پایتخت مصر متحد شده بوده بعد از اینکه قسمت شمالی و جنوبی با هم دیگه متحد میشن و این ممفیسی‌ها یه دونه خدا داشتن به اسم که این میگن که خب حالا که این پایتخت شده باید خداشون رو مثلا قبول کنیم، ولی از طرف خدای اصلی اسمش را بوده. این را خدای خورشیده که کلش شبیه عقابه، این خدای اصلیشونه. بعد وقتی این پتح وارد آیینشون میشه میگن خب حالا چی کار کنیم که این با خدای را تداخل نداشته باشه؟ میگن این پتح بشه خدای سایه. همه باید یه تماسی با را داشته باشن که خدای خورشیده بجز بده، این همیشه توی سایه است. حالا میریم میبینیم یه جوری طراحی شده که اون نور به اون مجسمه‌های منسوب به را بخوره، به ده نخوره. حالا بریم دقیقاً ببینیم که منظورش چی بود. لیتاتون رو گم نکنین. الان اومدیم بازمانده های شهر ممفیس رو ببینیم که اولین پایتخت دنیا حساب میشه. 3100 سال قبل از میلاد مسیح یه فرعونی به اسم نارمر اومد مصر جنوبی و شمالی رو با هم دیگه متحد کرد و پایتختش کرد ممفیس و این اولین باری بود در تاریخ که یک کشور به مفهوم امروزی میشه گفت تشکیل میشه با یه پایتختی که اسمشو گذاشتن ممفیس و الان بازمانده هاشو میبینیم. فرعونی که مجسمه‌شو اینجا می‌بینین اسمش از کینگ رامسس II. این بزرگترین سازنده مصر باستان بوده به خاطر اینکه خیلی از بناهایی که تو مصر باستان می‌بینیم و تحت فرمان این شاه ساخته شده، ولی میگن علاوه بر اون دزدم بوده به خاطر اینکه خیلی از آثاری که کسای دیگه شاههای دیگه ساخته بودن و میومده به اسم خودش تموم می‌کرده، اسم خودش رو میزده زیرش که بگه من بیشتر ساخت و ساز کردم. این مجسمه هم دومین مجسمه بزرگ مصر باستانه که حدوداً 3200 سال پیش ساخته شده. یه مجسمه دیگه از همون رامسس II که اون طرف اون مجسمه خیلی گنده رو دیدیم
بعد گفتش قضیه این که این پای چپ رو میذاره جلو که تو تمام مجسمه‌های مصر باستان اگه ببینیم پای چپ جلوه. اول که این مدل این حالت یه پا جلو باشه برای این تعادل مهمه، ولی اینکه چرا همیشه پای چپ بوده؟ به خاطر اینکه قلب سمت چپه و اینکه پای چپ رو میذارن جلو یعنی اینکه میخواستن به این جنگجوها یادآوری کنن که شماها در آخر انسانین، ماشین کشت و کشتار نیستین و باید دنبال قلبتون باشین، باید به قلبتون گوش کنین. به هیچ وجه زنا رو نباید بکشین، بچه‌ها رو نباید بکشین، حیوانای بیگناه رو نباید بکشین، به خاطر اینکه اونا با شما جنگ ندارن. فقط شما به عنوان یک جنگجو فقط برای دفاع از حالا کشورتون یا برای حالا گسترش قلمرو یا هر چی، به هر حال توی جنگ فقط با جنگنده ها باید بجنگین، شما ماشین کشت و کشتار نیستین. این قضیهش این بوده و الان تو تمام رژه های دنیا هم ببینین رژه از پای چپ شروع میشه، چپ راست چپ راست، به خاطر اینکه اولین جنگجوها مال مصر باستان بودن و فلسفه‌شون این بوده. And here, this is Betah. This is God Betah, the local god of miracles. And in this side is totally, but we don't know the name of the king. But from the artwork, what the statue made out, we knowing it's belong to the New Kingdom time. And when we're talking about the New Kingdom, so we talk about 1200 BC. The Old Kingdom starts 1300 BC. The Middle Kingdom 2000 BC, the New Kingdom 1200 BC. Money was not exist, but people was working for bread and beer. And there is a daily offering what will give to the God every day in the morning. This daily offering will be beer and wine and honey and milk. داریم میریم ساکارا که جایگاه هرم‌ها و مرقدای همین شهر ممفیس بوده که الان دیدیم. اولین هرم مصری تاریخ رو هم قراره همینجا ببینیم. این هرم برای فرعون به اسم زوسر ساخته شده بوده. توضیح داد که دلیل اینکه این هرم‌ها رو به شکل هرمی می‌ساختن این بوده که همیشه نور از هر منبع نوری به شکل هرمی ساطع می شده و چون میخواستن برای تضمین زندگی بعدی از طریق این هرم‌ها نزدیک بشن به خدای را یا خدای نور، اعتقاد داشتن که این شکل هرمی اونا رو به منبع نور میرسونه. فتبارك الله احسن الخالقین. الان اومدیم سقاره که یه قبرستون باستانی مال همون زمان فرعونا و اینجا اولین هرمی رو میبینیم که برای فرعونا ساخته شده. به خاطر همین همونطور که میبینین حالت پلکانی داره، مثل اون حالت صاف و صیقلی اهرام معروف مصر رو نداره. این پیشکسوت اوناست، بیش از 100 سال قبل از اونا ساخته شده و بعد از این بوده که دیگه اون ایده اون هرم‌ها هی محکم و محکم‌تر میشه تا اینکه میرسه به اون شکل نهایی که تو اون هرم‌های اصلی معروفش می‌بینیم. چیزی که در مورد این قبرستون جالبه اینه که همین هرم رو می‌بینیم، انگار نمونه اولیه هرم‌ها رو می‌تونی اینجا ببینی و تکاملش رو می‌تونی ببینی. همین که یه هرم اون طرفتر هست که مال شاهیه که بیشترین زمان حکومت رو تو کل دنیا داشته، 91 سال حکومت کرده به اسم تیتی که حالا می‌ریم هرم اون هم می‌بینیم. در کل خیلی جالبه، کلی داستان‌های مختلف داره این قبرستون سقاره و 20 کیلومتر پایین‌تر از اون هرم‌های اصلی جیزه هست ولی همچنان جزء منطقه جیزه حساب میشه. ضمناً اسم این شاه بوده زوسر، اونی که این هرم پلکانی رو ساخته. این مقبره کاجمنیه که توی 4300-400 سال پیش وزیر اول بوده.
This color, it is 4,000 year old. How come the color is 4,000 year old? Because they've been using the color from the natural stuff. Like for the example, this is the granite. We're gonna smash it and make it as a powder, and then mix it with the honey bean and the white part of the egg. The honey bean will make it stuck. The white part of the egg will make it as a shield, and after that time, the stone will absorb the color, and then the color come out of natural stuff and it's never gonna go away. چقدر تنگه. وای چقدر لیزه. مسیر طاقت فرسایی بود ولی رفت و برگشتش همینجا باید خمیده میرفتی دولا دیگه داریم برمیگردیم بیرون. ولی خط مصری های اوریجینالش خیلی جالب بود. اومدیم برای ناهار یه رستوران. سفر نرسید برای همین پلو با اپتایزر می‌خوایم بخوریم. با قانوش داره. چیه این خورشش اینه؟ این خورش لوبیا است. این هم از غذای اصلی. یکی داره. آره. مسجد محمد علی پاشاه اوایل قرن 19 یعنی نیمه اول قرن 19 کلا حکومت قسمت مصری امپراتوری عثمانی رو در دست داشته. در واقع این محمد علی کسی بوده که اصالتا از آلبانی بوده، البته توی یونان کرونی به دنیا اومده، اصالتش آلبانیایی بوده. امپراتوری رومی اینو پرورش میده که بیاد وارد مصر بشه و کنترل این قسمت مصر رو به دست بگیره. فرانسه اومده بوده از طریق ناپلئون داشته نفوذ پیدا می‌کرده تو مصر. عثمانی برای اینکه بیاد فرانسوی‌ها رو بیرون کنه اینو میفرسته محمد علی رو که بیاد قدرت رو از فرانسوی‌ها پس بگیره و بعدش که خودش میاد کلا تو مصر قدرت میگیره و حسابی اینجا رشد میکنه. دیگه آخراش داشته با خود عثمانی‌ها هم راه نمی اومده، میگفته که نه ما رو اصلا مستقل کن، میخواسته خودش هم جداش از عثمانی‌ها، ولی خب در نهایت تحت عثمانی باقی میمونه. خلاصه این مسجد هم به فرمان همون ساخته شده.
توریستا رو به وجد آورد. برنامه‌مون رو طوری چیدن که یه بخشی از قاهره و همچنین اهرام ثلاثه اصلی موند برای روز آخری که برمیگردیم به قاهره و همچنین مزار محمد رضا شاه. امروز تا جایی که تونستیم توی قاهره پوشش دادیم و امروز دیگه داریم میریم به سمت کروز که کروزمون رو توی رودخونه نیل شروع کنیم. باید پرواز کنیم به شهر اقصر یا لوکسور که کروزمون رو شروع کنیم، بعداً برمیگردیم به قاهره و به این قسمت‌هاش هم میپردازیم. خب دو تا از همسفرامون هم اینجا بهتون معرفی کنیم. بفرمایید. بله، من عارف هستم. خیلی خوشبختم که تونستم بچه‌ها رو توی مصر ملاقات بکنم. ما از دبی اومدیم، بعد اینکه از کانال یوتیوب با بچه‌ها آشنا شدیم. خیلی جای خوشحالی برای ما داره. دمتون گرم، باعث افتخارمونه که زمان تعطیلاتتون رو گذاشتین که بیان با ما همسفر شین. دمتون گرم. شما معرفی کنیم. من سارا هستم، همسر عارف. دیگه ما از دبی اومدیم. خیلی خیلی خوشحالم که اومدم این سفر با شما. خیلی داره خوش می‌گذره، واقعا یه تجربه خیلی جدید، خیلی خوبه. دم شما گرم، مرسی. قراره کلی با هم دیگه خوش بگذرونیم. از همین الان حسابی با هم دیگه کلیک کردیم. دمتون گرم. تا الان که ما لذت بردیم در کنارش. دمتون گرم. حالا این مسجد محمد علی در واقع بخشی از یه قلعه یا ارگ بزرگتره به اسم صلاح الدین که در واقع تو قرن 12 ساخته شده. خیلی قدیمی تر از خود اون مسجد است. و صلاح الدین یه فاتح کرد بوده که سلسله ایوبیان رو راه انداخته و اومده در واقع این منطقه رو از مسیحی‌ها گرفته و اسلامیش کرده دوباره. یعنی یه مدت اینجا افتاده بود دست مسیحی‌ها، بعدش این صلاح الدین که اصالتاً کرد هم بوده و یه سلسله کرد بنا میکنه، وقتی اینجا رو میگیره تبدیلش میکنه به قلمرو اسلامی و این قلعه رو هم افتتاح میکنه به عنوان سلسله ایوبیان. فرودگاه قاهره، الان دیگه میریم به سمت لوکسور. حالا همگی تو فرودگاه منتظر پرواز بعدیم. گفتیم بیایم یه سری دیگه از همسفرهای عزیزمون رو معرفی کنیم تو این فرصت. خب شما بفرمایید. سلام، من فرانکم، ایشون علی رضان همسرم. از مشهد اومدیم و بعد از استانبول به اینجا عزیمت کردیم. خیلی خوشحالیم که در خدمتتون هستیم. اولین سفرمونه که با شما میاییم. امیدوارم که تعداد سفرهای خیلی بیشتری رو همراهتون باشیم. خیلی ممنون، مرسی که زمان تعطیلات و کریسمس و اینا رو گذاشتین که با ما بیایید. نمیدونم برای شما که تعطیلات نبوده نه، ما تعطیلات نداشتیم. شما تو ایران هستین. بله. به هر حال خیلی ممنون که از زمان غیر تعطیلی گذاشتین که بیاین با ما همسفر باشین. باعث افتخارمونه. خیلی هم محبت داشتن به ما. خواهش میکنم. سلامت باشین. خیلی ممنون. دو تا دیگه از همسفرهای عزیزمون که تازه یه دونه غیر ایرانی هم با همونه. خیلی خوشحالیم که it's so nice to have you with us. اسمش هم ساحله. My name is Sahil. I'm from New York. This is Farnaz. Yeah, Farnaz. من فرنازم. Have to hold it. من فرناز، همسرم ساحل. از نیویورک. نیویورک، آره نیویورک. ولی خب خیلی خوش گذشت خدایش. تا اینجا با بچه‌ها بودیم. اصلا یه جوری شده جمع، یه جوری انقدر دوستانه شده که انگار که همه سال هاست که همدیگه رو میشناسیم دیگه. خیلی خوش گذشته واقعا. تازه میگم روز اولم، روز دومه. آره روز اول تقریبا دیشب. آره روز اول توره و بسیار منتظر اتفاقای بعدی هستیم. مرسی از شما، مرسی که مرسی از شما، مرسی از فانوس ترافل برای اینکه این سفر رو برنامه‌ریزی کردیم. قربونتون، مرسی. ان شاءالله که حسابی دوره هم بهمون خوش میگذره. مرسی. رسیدیم به لاکسه.
ما همیشه لاکسا رو تو لاس وگاس میدیدیم، این دفعه دیگه واقعا خود اصل جنس داریم میبینیم. آره میدونستین همه یه هتل تو لاس وگاس هست به اسم لاکسه. رسیدیم به کشتیمون، داریم میریم وارد شیم. اسمش چیه؟ اسم منه سمیرا میس. میس سمیرا میس. چه جالب. نوشیدنی خوش آمدگوییمون رو برامون آوردن. Thank you. شکرا. سلامتی. مستقیم اومدیم شام کروز رو بخوریم. شاماش هیجان انگیزه غذاش. آره خیلی خوبه، اصلا کروزش هم خیلی شیک و خوشگله. حالا بریم اتاقمون توی کروز رو ببینیم. خیلی کروزش خوشگله. اتاق 307. این اول از همه از دستشویی شروع میکنن. این مرتبه. احتمالا منظره آبو داریم، ولی یعنی تمام اتاقای کروز معمولا منظره آبو داره. منتها الان چون شبه هیچی مشخص نیست. فردا باید بهتون نشون بدم. آره این توی پارکینگ. امروز صبح ساعت 6 برنامه ها رو شروع کردیم. همه یه کیسه صابونه در دست. نفر یه کیسه بهمون دادن، داریم میریم سمت اتوبوس. صبحونه ساعت 6 صبحی نداریم، تور ساعت 6 صبح شروع بشه نداشتیم. بله خیلی ستمه. خلاصه دیگه برنامه‌های امروزمون زیاد و فشرده است، ولی ساعت 2:30 بعد از ظهر تموم میشه. میایم دیگه تو قایق دوره همین با دوستان، برنامه ریلکس تر میشه. این صبح پا شدیم با چه منظره‌ای داریم میریم سمت تمپل گردی. الان اومدیم معبد کارناک که بزرگترین مجموعه معبدهای دنیاست. یکی از ویژگی‌هایی که داره اینه که ما الان دقیقاً موقع طلوع اومدیم. ببینید اگه شب یلدا یا روزی که بلندترین روز ساله بیای اینجا، این خورشید دقیقاً وسط قرار میگیره و از اونجا میفهمی که مثلا الان نصف سال گذشته. یه جورایی یه تقویم خورشیدی اینجا درست کردن که بتونن تشخیص بدن چه موقع ساله. اول یه توضیح کلی راجع به اینجا بدم. اینجا الان کارناک تمپل یکی از بزرگترین معبدهای کل دنیاست و حتی میگن ساختارهای مذهبی رو فقط بخواید در نظر بگیرین بزرگترین مجموعه مذهبی کل دنیاست. انکور وات کامبوج اون بزرگترین معبد دنیا حساب میشه، ولی این به عنوان یه مجموعه معبدها بزرگترین مساحت معبدهای دنیا رو داره. به خاطر همین خیلی شگفت انگیزه و تازه خب خیلی هم قدیمیه، یعنی چندین هزار سال قدمت داره. به خاطر همین خب از این لحاظ از اون معبد کامبوج هم میشه گفتش که شگفت انگیزتره. حالا راجع به جشن بلومونی که توی این معبد هست داشت میگفت. اون معبد یکی از خداهاشونه به اسم خوسو که توی زمان جشن بلومون که سالی یک بار توی ماه جون هست، ماه جون اتفاق میفته که ماه اون زمان بزرگترین و روشنترین حالت خودشو داره، اون نور ماه میزنه کل اون اتاق رو پر میکنه و اون خدا، اون مجسمه خدا رو روشن میکنه توی نور شب. به خاطر همین خیلی جالبه که طراحی مهندسیش یه جوریه که دقیقاً اون موقع که این جشن رو دارن این اتفاق اونجوری نورپردازی خوبی توی اون اتاق اتفاق بیفته. روزی که این جشن برگزار میشه تنها روز ساله که عوام اجازه دارن شراب بخورن، چون تو حالت عادی شراب فقط برای اون آدمای اشرافیه که مثلا از ظهر به بعد اجازه دارن شراب بخورن، ولی توی اون یه روز جشن سال عوام هم اجازه دارن شراب بخورن. راهنمامون میگفت اگه پارسال میومدی اینجا این همه طرحهای حکاکی شده رو اینقدر واضح نمیتونستی ببینی. تازگی یکی از دانشجوهای دانشگاه مصر
اومده یه تکنیکی پیدا کرده، یه ماده میریزن روش، اینا رو گلاشو پاک میکنه. میگفت همش اینا روشون گل پوشونده بود. الان این مجموعه معابدی که اینجا میبینید نتیجه 2000 سال ساخت این فرعونای مصر بوده که همین جوری هی اومدن عوض شدن و اضافه کردن به این ساختار، این مجموعه. گفتم اینا رو فرعونای مختلفی هی اومدن اضافه کردن بهش. این ستون خیلی بلندی که اینجا میبینیم اینو حتشبسوت ساخته که به زودی بیشتر راجبش حرف میزنیم. فرعون زنه که خیلی معروفه توی مصر و این کوچیکتری هم داماد حتشبسوته که میگفتن یه دیوار هم بینشون بوده، چون که از هم خوششون نمیومده یه دیوار بینش بوده که به خاطر یه زلزله ریخته. در کنار دو تا دوست عزیز دیگه‌مون هستیم، خودتون رو معرفی کنید. سلام، پروانه و نوید از فلوریدا، فن پیجای نیکا جون و حسین جون هستیم و اینجا هم که دیگه بیشتر عاشقشون شدیم، بیشتر از مجازی. حسابی با بچه‌ها حال کردیم، خیلی صمیمی شدیم. حسابی خوش میگذره دور همگی. بعد 10 تا 15 گینزویل فلوریدا. خواهر ایشون هم اومدن که جلوتر لایه ستون رو گمشون کردیم، ولی خواهرش انشالله پیدا اومدن. دو تا دیگه از همسفرهای باحالمون هم که هنوز معرفی نکردیم و باشون آشنا بشین. من پدرام هستم، به همراه همسرم سمیرا جان ما از تهران اومدیم. عرضم به خدمت شما که خیلی باعث افتخاره در خدمت نیکا جان و آقا حسین هستیم. بسیار تور عالی، هم به لحاظ عرضم به خدمت شما جزئیات علمیش و توضیحاتی که میدن، هم به دلیل اون زمینه‌هایی که چیدن. امیدوارم که شانس اینو داشته باشیم در آینده نزدیک در سایر جاها به همراه دوستان باشیم. و همیشه هم پیج زیباتون رو دنبال میکنیم، لذت میبریم. شما هم با پاس ترکیه ولی اومدید؟ بله با پاس ترکیه. اینجا برای خروجش اومدن کلا یه دونه سوغاتی فروشی گذاشتن، سوغاتی فروشی مجموعه مغازه طولانی که تو راه خروج بتونی خرید کنی. حالا داریم میریم سمت معبد بعدی، معبد لوکسور. این مسیر رو بهش میگن خیابون سفینکس ها یا همون مجسمه های ابوالهول. این یه مسیر خیلی مقدس بوده تو مصر باستان که معبد کارناک رو به لوکسور متصل میکرده و اکثر این مجسمه‌های ابوالهول هم کله‌شون شکل قوچ داره که به نماد از خدای امون، خدای اصلی معبد کارناکه. خوش اومدید به معبد لوکسور. معبد 3400 ساله مصری با مجسمه‌های کاملا سالمه یا تقریبا سالم رامسس دو، یکی از بزرگترین فرعونای تاریخ. زمانی که ما وارد اینجا شدیم واقعا محو جبروت اینجا شدیم، اصلا یه چیز فوق‌العاده‌ای بود. حالا یه عده از بچه‌ها الان نزدیک 5 دقیقه هستن تو خلسان درگیر چیزن، حالا نمیدونم واقعی نیست، جوش گرفتتشون دیگه. آره خدایی فضا گرفتتشون. آره یه چیز خیلی جالبیه. حالا من امیدوارم که همینجوری بریم جلو، خفن‌تر و آره بشه، شگفت زده تر شیم. آره فکر کنم کمتر کسی هست که اسم لوکسر یا لاکسر به لهجه انگلیسی، الاقصر به عربی رو حداقل نشنیده باشه.
این معبد فوق‌العاده معروفه و همین که کلی مجسمه‌های خیلی قدیمی با ابعاد خیلی بزرگ همینجوری توش هست و اینکه لایه‌های مختلف تاریخو داره. رومی‌ها هم اینجا اومده بودن ساخت و ساز کرده بودن. حالا یکی از چیزهای جالبشو اینجا میتونیم ببینیم. رامسس II که یکی از کسایی بوده که خیلی به ساخت و ساز اینجا اضافه کرده، این نقشای حکاکی شده پسرای رامسس II هست که میگن بیش از 100 تا بچه داشته و خیلی هاشون زود مردن، خیلی هاشون فرعون شدن و اومده اینجا خیلی هاشون رو طرح حکاکی شده زده. این هم یه فرعونیه که فقط یه دونه همسر داشته برخلاف اکثر فرعونا و مخصوصا رامسس II که گفتم یه عالمه همسر مختلف داشته. از اینجا میشه دید که دستشو گذاشته روی پشت خانومش، این نشونه وفاداریه. پشت من که معماری مصری رو دیدیم، حالا این طرف معماری رومی رو میبینیم که بعداً اومدن اینجا رو استفاده کردن به عنوان معبد خودشون، به سبک خودشون ساخت و ساز کردن. و یه نکته جالب دیگه اینه که این قسمتش موقعی که هخامنشی‌ها یعنی پسر کوروش کمبوجیه حمله کرد و مصر رو گرفت، یه قسمتش رو تخریب کرد و همین قسمته که بعداً رومی‌ها اومدن توش ساخت و ساز کردن و به سبک خودشون ساختنش. قسمت خیلی مقدسی از این معبده و روی این دیوار کلی داستان‌های مختلف هست و اینجا حتی نوشته که اسکندر رو هم به صورت یه فرعون، یعنی اسکندر مقدونی وقتی اینجا رو میگیره، چه حالا هخامنشیان وقتی میگیرن چه یونانی‌ها، همیشه اونا رو به عنوان فرعونشون در نظر میگرفتن و توی همین عکس‌ها داستانایی که اینجا ترسیم کرده اسکندر رو به عنوان یه فرعون گذاشته و ارتباطشون با خدایانشون رو ترسیم کرده. خدایانشون هم که خدایان اصلیشون خونسو، موت و امون-را. فن واقعی اینا داره از من چجوری فیلم بذار من بگیرم ازش. ببین واقعا فن واقعی. دمش گرم. خوش اومدید به معبد لوکسور. معبد 3400 ساله مصری با مجسمه‌های کاملا سالمه یا تقریبا سالم رامسس II، یکی از بزرگترین فرعونای تاریخ. چند میفروشینش حالا؟ حالا اومدیم یه جا که صنایع دستی درست کردنشون رو ببینیم. با سنگ دارن درست میکنن. این فرعونو که ساختن همه به این شکل با سنگ درست شده.
how it look like? This is the real alabaster look like. Can you see how it is look? Hold it. You show the friend. This is original alabaster. This is natural alabaster. Habibi Shakira. These alabaster from the mountain by family now. After make a shape like this, Habibi, second step, cover with water and powder and the glue, and then we make a hole inside. Habibi, they give you handmade vase under the light. Wow! Oh my God! All together, one more time. Wow! Oh my God! I'm gonna make you say, oh my God. Wow! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Wow! Oh my God! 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 This is alabaster handmade, original. You can see how it's light now. Show the friend. No problem. Hold on. This Habibi here. Look. This is what we found in the سنگ میخواد دست بزنه. Also, they make a nice pyramid for tea light and candle. Look under the light. Wow! Oh my God! Also, they make a nice cat. Yeah! Dog, camel, scarab, elephant. This is Egyptian elephant. مقصد بعدیمون اینجا ساختمون هتشپسوته که راجبش الان توضیح میدیم. قبلش از این بازار رد میشیم تا برسیم به ساختمون اصلی. اینم فعلا بچه‌ها رو گیر آورده که لباس بهشون بپوشه. معبد هتشپسوت. دو تا از این اتوبوسا گرفتیم، داریم میریم سمت معبد بعدی. راننده‌مون چه آدم سی میزنه. نایس. باریکلا. آدم خوردن تو عشقه. این ساختمونی که می‌بینیم بهش میگن معبد هتشپسوت. اولین فرعون زن مصر بوده. آخریش که میدونیم کلئوپاترا بوده. هتشپسوت اولیش بوده. حالا چجوری این فرعونی خودشو به دست میاره؟ این در واقع شوهرش که فرعون بوده فوت میکنه. کسی که قرار بوده نایب اون بشه پسر اون شاه بوده از یکی دیگه از همسراش. ولی این کلئوپاترا میاد با زیرکی قدرت به دست میگیره، میاد با کشیشی که مثلا مثل خیلی رکن مذهبی بالایی داشته میتونسته بگه که آقا این اصلا این مرده یا قانون بذاره یا بگه این مرده، میاد با اون رو هم میریزه، میگه که آقا یه راهی پیدا کن که من قدرت رو بگیرم. اولا که اون پسره که قرار بوده جانشین این بشه هنوز کوچولو بوده
این حتشبسوت به هر حال جای شوهرش رو به طور موقت گرفته بوده، منتها میخواسته که کلا قدرت رو بگیره. به خاطر همین با کشیشه میریزه رو هم و کشیشه بهش میگه که اگه میخوای این ممکن باشه باید خودتو به شکل مرد ظاهر کنی. 11 سال خودش رو به شکل مرد ظاهر کرده بوده تا اینکه قدرتش دیگه خیلی زیاد میشه، میگه من دیگه نمیخوام تظاهر کنم، میاد خودش رو به عنوان زن رونمایی میکنه. ولی برای اینکه مردم باهاش لج نیفتن، برای اینکه حمایت مردم از دست نده که سالیان سال الکی مثلا خب به عنوان مرد ظاهر شده بوده، بهشون یه چیزی میده که همه اون موقع واقعا خواستارش بودن. اونم چی بوده؟ تضمین برای زندگی بعد از مرگ، زندگی جاودانه. و برای اینکه زندگی جاودانه بتونن داشته باشن باید میتونستن که مومیایی بشن و مومیایی شدن فقط برای افراد پولدار و مخصوصا بیشتر برای فرعونا بوده. منتها این حتشبسوت میاد این معبد رو میسازه، ابزار مومیایی شدن، اون نمکی که باش مومیایی میکنن و خیلی ارزونتر از سومالی وارد میکنه که بتونه افراد بیشتری رو مومیایی کنه و این معبد رو هم براشون میسازه که همه این مومیایی ها رو بتونن کنار هم بذارن، دیگه نخواد معبدای پرهزینه بسازن برای تک تک این مومیایی ها و به این شکل میتونستن تولید انبوه آدما رو مومیایی کنن. و به خاطر همین این معبد خیلی معروف شده، بهش میگن معبد حتشبسوت. حالا همون پسره که قرار بوده فرعون بشه که حتشبسوت میگه این جوونه، من میام جاشو میگیرم و قدرت رو در نهایت کامل مال خودش میکنه. این پسره بعد از اینکه سنش میره بالا 25-6 سالش میشه، قدرتمند میشه، میاد قدرت رو از حتشبسوت میگیره. گفتش که این فرعون اسمش توتموسس سوم بوده، میاد قدرت رو از حتشبسوت میگیره و تبدیل میشه به یکی از قدرتمندترین فرعونای تاریخ مصر و بزرگترین قلمرو رو توی تاریخ مصر داشته و حتی راهنمامون میگفتش که سومین قلمروی بزرگ کل تاریخ رو داشته. حسابی چیز میکنه دیگه، حسابی فتح میکنه و قلمروش گسترش میده، ولی خب بعد از مرگش دوباره قلمروی مصر دوباره کوچیک میشه. توی اون زمان همون جانشین حتشبسوت کلی گسترش پیدا میکنه. تو زمان خود حتشبسوت همه چیز در صلح و آرامش بوده، آدما همه آرامش داشتن، جنگی وجود نداشته، به خاطر همین بیشتر تمرکزش رو میذاره روی ساخت و ساز. توی زمان حتشبسوت کلی ساخت و سازهای مختلف انجام شده و به خاطر همین یکی از فرعونای ملایم و بساز حساب میاد. معبد حتشبسوت. سارا سارا نیکا سارا نیکا ما سارا نیکا شدیم همه که با هم ستم کردن با هم خیلی بهتون میاد. ایول کلی چونه زدیم. این قسمت بعدی که اومدیم بهش میگن دره پادشاهان یا دره فرعونها. کلی از فرعونای معروف مقبره هاشون اینجاست، در واقع اینجا مومیایی شده بودن. حالا میریم وارد مقبره رامسس 4 بشیم که نوه رامسس 2 هست که همون شاه قهرمانه بود که کلی راجبش حرف زدیم تو این ولاگ. و دلیلی هم که این دره فرعونا، دره پادشاه‌ها هرم نداره مثل اون اهرام معروف مصر که توی جیزه هست، اینه که اینا مربوط به پادشاهی جدید مصر بودن و 1500 سال بعد از اون اهرام اولیه این پادشاهی تشکیل شده و اونا دیگه ترجیح میدادن که جاهای سری تر رو به عنوان مقبره خودشون انتخاب کنن که دزدیده نشه، مومیاییشون خراب نشه و برای زندگی بعدیشون مشکلی پیش نیاد. به خاطر همین اومدن اینجا رو انتخاب کردن، به عنوان یه فضای سری می اومدن اینجا خودشون رو خاک میکردن. کوهی که میبینین چون شبیه هرمه تشخیص دادن که این جای خوبیه برای مومیایی شدن و نگه داشتن مومیاییاشون و ابزاری که میخواستن به دنیای باقی با خودشون ببرن. حالا بریم یکی از این مقبره ها رو ببینیم.
خیلی شگفت انگیزه. تمام این رنگا و نقاشی‌ها مال 3300-400 سال پیشه. خیلی جالبه. اونم نقطه‌ایه که مومیایی این رامسس 5 قرار داشته که الان دیگه برش داشتن بردن توی موزه چیزی. مومیایی که از اینجا دیسکاوری کردن گذاشتن اینجا تازه است. از همین تون در اومده و فردا قرار انتقالش به موزه شروع بشه. مومیاییشو داخل این میذاشتن که الان دیگه نیستش، بردنش توی موزه. ولی همیشه کنار این مومیایی‌ها یه دونه مجسمه هم میذاشتن. این مجسمه ها نقش زاپاس داشته که اگه یه وقت مومیایی آسیب دید از طریق این مجسمه بتونن ادامه بدن به دنیای باقی. و همیشه توی مقبره ها یه مومیایی پیدا میشه و یه مجسمه از همون شاه. حالا داریم میریم قسمتی که مومیایی واقعی توش هنوز هستش و نگهداری میشه. قسمت توتانخامون. داریم میریم مومیایی 3500 ساله توتانخامون رو ببینیم. برای رسیدن به این مومیایی 3500 ساله باید کلی بریم زیر زمین. توتانخامون فرعونی بوده که زمان مرگش فقط 19 سالش بوده. دلیل معروفیتش اینه که تزیینات مقبرش از همه سالمتر مونده. اونم به خاطر اینکه این مقبره تازه 100 سال پیش از زیر زمین کشف شده و طی این 3500 سال از آسیب‌های انسانی و طبیعی در امان بوده. روی این دیوار مراحل سفر فرعون به دنیای باقی رو نشون میده. اول از همه خود مراسم ختم رو نشون میده، بعدش میره سراغ مراسم دهن باز کردن که در اون زمان روحش از بدنش در میاد و خدای اوسیریس میاد به استقبالش که بفرستتش برای عبور از دنیای زیرزمین. این 12 بابون هم همسفران سیر در دنیای زیرزمینی هستن که با قایق مخصوص خدای خورشید راه انجام میشه. اینم مسیر رسیدن به قایق که دیشب تو تاریکی داشتیم میومدیم. چقدر خوشگله. کاهو دارن برداشت میکنن. اینجا هم نوشته میگه که این کروزای نیل از همین مزرعه به صورت ارگانیک برمیدارن میارن برای غذا. ایشون هم کیانه، عضو کوچک خانواده‌مونه. کوچکترین عضو این برنامه. دانشگاه جورج واشنگتن داره بیولوژی میخونه، میخواد پزشک بشه. مثل پدر محترمش. خیلی ممنون. بهتون افتخار میکنیم. خیلی ممنون. بو درست کردن. خیلی کیوته. و این شما و این هم منظره رود نیل، رودخانه نیل. بالاخره راه افتادیم. چه صفایی داره. خیلی باحاله. الان هم میخوایم با بچه‌ها بریم تی تایم طبقه رو عرشه. بزن بریم. خب حالا رسیدیم روی عرشه و زمان تی تایمه. خب برامون بیسکویت و شیرینی و اینجور چیزا رو گذاشتن. Tea please. وفي اختيارات تانية يا احمد؟ في شاي ونسكافيه. ماشي. شاي. تحت الشمس الصحراء هيبته عرش الملوك وعين حاكمة. اوه ببین چه کردن، کاکتل پارتیه. به مناسبت کریسمس یه کروزمون برنامه کاکتل پارتی گذاشتن. اوه چه کردن، خدای من مگه میشه، چه تزییناتی. آقا باعث اوه
واو گوش رو ببین. غذاها Potatoes. Potatoes, Yes. Yeah. Chicken. What? Very good. Very good. Merry Christmas. وای اینجا رو ببین، اینجا رو ببینید. اینم هندونه شب یلداه. به مناسبت یلدا برای ما ایرانی‌ها که نصف کروز رو گرفتیم دیگه تدارک دیدن. حداقل ما اینجوری فکر میکنیم. اینو ببین. با بچه ها جمع شدیم برای شام. خیلی زود بود اومدیم اینجا یه گوشه دنج نشستیم، یکم مزه برداشتیم که آب سیب بخوریم با مزه تا گشتمون بشه بریم شام. شاممونم برداشتیم متأسفانه تموم شد. این آب سیب ما کربلا هم رفته، نجف هم رفته، نجف و کوفه هم رفته، کردستان هم رفته. آره ما همش تو ماشین بوده و ما رفتیم اینجا رو تو عراق دیدیم و بعدش آوردیمش مصر. توی عراق فرصت نشد بنوشیم، حالا موند که این قشنگ زیرش نوشته بود اسم شما عزیزان رو. اسم شما عزیزان زیر این نوشته شده. به بچه سلامتی. بچه تو چشم هم نگاه کنین. دوستای جدید، دوستای صمیمی، کارهای قدیمی. فالورای قدیمی، کارهای صمیمی. پناهی حال حاضر. بگه تو راست به جورای خاص دلم بگه بذار بگه امراض دلم واسه بگه رو که راست اون پرتقاله جورای خاص ایشون قشنگ میرفت. در کنار عارف عزیزمون هستیم. کروزمون هنوز نرسیده به مقصد، قرار بود تا الان برنامه شروع شده باشه، هنوز شروع نشده. اومدیم اینجا از فضا لذت ببریم. بله البته از نظر من اینه که 1.5 ساعت دیگه هم میرسیم، یعنی قرار بود ساعت 6 صبح برسیم، فکر میکنم ساعت 11 میرسیم، ولی لطفش به همین مسیر بودن هم هست. آره دقیقاً خیلی زیباست دیگه. حالا همه بچهای گروه اینور اونور دارن با هم دیگه وقت میگذرونن، معاشرت میکنن. اونور یه سری دارن موهای سارا رو درست میکنن. نسترنجون هم اونجا درگیر گوشیه. من کجا هستی؟ درگیر نویگیتوریه. کار نهایی آرش خلیجی که اصلا بهش عادت ندارم. اسمم خیلی تو ماشه. چطور شد؟ عالیه. دست فنپیجای نیکا جون درد نکنه.
اینم از دوست خوبم سارا که مشکل کرده ماشو. تو ای تمام قلب من، شعری بخوان با لب من. امروز قراره با این کالسکه‌های اسب بریم سمت معبد ددی. اینم اسب قهوه‌ایمون. همه بچه‌ها سوار اسب شدن جلو. Thank you. Later. Yalla drive. اینجا اسم شهرش هست ادفو. جاذبه خیلی معروفه اینجا معبد هوروسه که الان داریم میریم سمتش. بعد برای اینکه یه تنوعی باشه با این اسباب دارن میبرنمون اون طرف. این دفعه برای اینکه یکم تنوع باشه با اسب و اینا داریم میریم سمت معبد هوروس. این کالسکه‌ای است، یکی از فعالیت‌های معروف این شهر ادفو هم هست. حالا خود شهرش هم به نظرم خیلی جذابه چون که اصل فعالیت مصری رو توی شهر کوچولوی دور افتاده تر از پایتخت میتونیم ببینیم. الان اومدیم معبد هوروس. هوروس یکی از خدایان خیلی برجسته مصریه که کله عقاب داره، مخصوصا به خاطر این کله عقابی بودنش ویژگی خاصش خیلی برجستگی خاصی داره. داستان افسانه‌ای که در مورد این هست اینه که اون خدای اصلی را یه سری بچه داشته. موقعی که می‌خواسته یکی از بچه‌هاشو به عنوان جانشین خودش انتخاب کنه، میاد اوزیریس که کوچکترین بچهش بوده رو انتخاب میکنه. بعد پسر بزرگه که ست بوده حسودیش میشه، میگه که چرا پسر کوچیکه رو انتخاب کردی. به خاطر همین میره سعی میکنه بچه کوچیکه رو بکشه. دفعه اول میبرتش توی دونه قبر زنده به گورش میکنه که بعد ایسیس که خواهرشون بوده، ولی حالا هم خواهرشون بوده هم بعدن زن اوزیریس میشه. این ایسیس میره اینو از تو قبر میکشه بیرون، حامله میشه ازش. ست با داداش بزرگه دوباره میفهمه که این نجات پیدا کرده بوده، میگه این دفعه من دیگه میرم یه جوری میکشمش که نتونه برگرده. میره اینو میگیره به 14 قسمت تقسیمش میکنه و این ایسیس میره تک تک این 14 قسمت ها رو پیدا میکنه، میاره میچسبونه به هم. دستای این اوزیریس رو به این شکل میذاره. دلیلش هم گفت اینه که اگه اینجوری میذاشت چون بریده بود ول میشد اینوری گذاشت. حالا نمیدونم منطقی بود یا نه. گفتش که به خاطر همینه که این به این میگن استیل اوزیریس و همه مومیایی‌ها هم اگه نگاه کنین استیلشون این شکلیه. خلاصه حالا پسر ایسیس به دنیا میاد، اسمش میشه هورس، همین خدای عقابی که میبینین. و این خدای عقابی میره با عموش میجنگه و انتقام پدرش رو میگیره. فقط توی این جنگا چشم این عقابه، چشم هورس آسیب میبینه. به مامانش میگه که به بابا بزرگ، به آقا جون بگو برام یه چشم جدید گیر بیاره. یه چشم جدید بهش میده، ولی اون چشم قبلیه که فدا شده بوده توی جنگ، این چشم زبون در میاره به خدا، میگه خب تکلیف من چی میشه؟ خدا بهش میگه که یا همون را بهش میگه که تو بیا بشو خدای دوا درمون. و به خاطر همینه که از همون موقع روی تمام داروها علامت چشم هورس رو میزنن. که حالا آرکس من نمیدونم چه ربطی به چشم داره، ولی به هر حال این چشم هورس میشه نماد دوا درمون و روی داروها هم میزنن. و بعدن که حالا آرکس توی کل دنیا رسم شده بوده، میگن که این آرکس هم ربط داره به چشم هورس. من نفهمیدم آرکس چه ربطی به چشم داره، ولی مثل اینکه یه مخففی از اونجا میاد، یا اگه بکشی شکلش شبیه چشم میشه. When Isis went to collect her husband's body, she was already delivered her baby Horus.
So she left him with her sister, Hathor, to take care of him. So Hathor been nannying him and taking care of him. Later on, she became his wife. We have nothing to do with this. It's a God issue, who marries who and who cannot marry who. We have nothing to do with this. But Hathor, Horus, been married by Hathor, the one that she been taking care of him as a baby, and she, at the same time, she is his aunt. Okay, dokie. Now you have your free time, and we're gonna meet outside in 15 minutes. 15 minutes. مصری ها یه روایتی دارن که میگن این علامت وای فای از این نقاشی های باستانی مصر اومده. تازه بستنی هم داره. دیوان استارباکس هم داره. دیوانه نه، چیزه کاکتیله. شبیه کاکتیله. گندم، نون، آره اینا نونه. سبز زمینیه؟ اینا رو همه لباسای ایجیپشنشون هم پوشیدن. چه کردی؟ ایشون رامسس 2 هستن، من رامسس 12 هستم. جواد رامسسم. جعفر رامسس. من جعفر رامسس. جواد رامسسم. آقا من موچ این دوتا عزیز شیخ رو گرفتن. ای کلکا چه میخورن؟ خب بخور به انداختین ها. آماده پارتی مصری. ما نزدیم همه ایجیپشن ها جمعشون جمعه. به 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 خانومم به سلامتی این دوستی خوبمون که انشالله ادامه دار باشه. هرچی که تنه بود دلم رفت عجیبه اینم پا قدمه. اما خوشت اومد خدایان مصر وارد میشوند. بعد دیگه از اون باید مثلا همون مواظب بود. به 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 خدای کی بودی؟ کلئوپاترا کی بودی؟ وای نه ساعت 11 شب داریم میریم یه معبد. فکر کن ساعت 11 شب میریم تور. میریم ما تور 11 شب داریم. بالاخره ساعت 11 شب اومدیم معبد کومومبو که قرار بود چندین ساعت پیش بیایم ولی به خاطر تأخیرای پی در پی هی عقب افتاد و ساعت 11 شب اومدیم اینجا و حتی معلوم نبود که بالاخره اینجا رو بیخیال شن و همینجوری مسیر کروز رو ادامه بدن یا اینکه اینجا وایسن، ولی در نهایت وایسادیم و اومدیم معبد کومومبو. هنوزم نمیدونیم که داستانش چیه ولی میخوایم بریم ببینیم. قصه ای که راجع به این معبد گفتش، معبد کومومبو، این بود که راجع به اون جنگ بین خدایان صحبت کردیم که داداش بزرگ داداش کوچیک رو 14 تیکه کرد در واقع، که پسرش شد همون خدای عقابیه که رفت انتقام باباشو گرفت. این حالا در واقع در راستای همون جنگه. ببخش یه چیزشو پیدا نکرد از این 14 تاشو، کتفیش. این کتفیشه خب باعث شد که من الان خداییش بعد از اون موضوع منم خدای کتفیش بدم حالا نمیدونم چرا اینجوری شد، از این شب بدم. راهنمامون میگفت دلیل اینکه مصری‌ها گربه ماهی دوست ندارن اینه که گربه ماهی آلت تناسلی اون خدا رو خورده بوده. حالا ببخشید من واقعا اینو تکرار میکنم، این داستان خیلی عجیبیه ولی راهنمامون گفت. قضیه این معبد چیه؟ این بود که اون خدای عقابیه رو انداخته بودن توی آب مثل حضرت موسی که میندازنش تو آب، مثل اینکه اونم انداخته بودن تو آب. داشته تو آب میرفته، یهو همین تمساح که عموش باشه
میاد اینو میخوره. بعد چی میشه؟ این که خورده میشه خدایان به این نتیجه میرسن که الان دیگه خداهامون کم شدن، آدما دیگه نمیپرستنمون، دیگه برامون پول نمیارن، داره وضعمون خراب میشه. میگن چیکار کنیم؟ میگن با هم دیگه توافق کنیم که این اتفاق نیفته، هورسه این وسط به فنا نره و یه دونه معبد مشترک میسازن بین خداهای خوب و خداهای بد و میشه این که نصفش مربوط به اون خدای تمساح هست و نصفه دیگهش مربوط به خدای هوروس یا هورس یا همون خدا عقابی است. That there was agreement between the God that they're going to share the temple exactly together. This is exactly the half of the temple. Half of the temple. So whatever will be belong to Horus will be exactly the same for what belonging to the crocodile god was so big. And who watched the agreement? You see the lady there with the two wings? You see her? Yeah. Every king rule in Egypt, he have to follow the Ma'id. What is Ma'id? He is the god of the scale. Until today, when you're going to go to the courthouse, what they do have? The scale. So the god of the scale, she is Ma'id. And every king in Egypt, he have to swear that he will follow Ma'id rule. Whatever going to be happen, even the one, he is his son, against one of the public, and his son is wrong, he have to follow Ma'id rules. من فرعونم، من الان عصا میزنم زمین. بچه‌ها منم آجرکارم، اینجا رو بنکشی براتون میکنم تمیز در میارم. حالا بیاد نبرد فرعون یه بنا با یه فرعون دعوا بشه. Round 1. Fight. انرژی جمع کن. عشق آفرین، ببین دستاشو خوب خورده. معلمم بیار بالا پرت کن سمت من. دیر جنبید. من نمیخواستم سمت چیز بردش کنم. بزنی زمین هوا میره. انرژی بیار جمع کن. بیا بالا اینجوری. حالا پرت کن سمت من. بیا. من سپرش میکنم. نه خدا میشه. چه نمایشی خوبه. ساری کلا. $5 میدیم برای این نمایش. آف گذاشتیم نفری $5 به نمایش میدیم. یه نکته مهم که راجع به این معبد باید بگم، دلیل اینکه این حالتهای نقاشی‌های حکاکی شده خیلی برجسته تر خاص رو داره اینه که تو زمان سلطه یونانیا و رومیا به اینجا ساخته شده و البته خب اونا که اومدن همچنان فرهنگ مصری و معماری مصری باقی موند. اینجوری نبود که از بین بره، چون اونا مثلا یونانیا رو به عنوان فرعونای جدیدشون تلقی می‌کردن، همچنان به همون دینای قبلی و ساخت و سازهای قبلیشون ادامه میدادن و این معبد هم از 2000 سال قبل اینجا ساخته شده بوده، فقط هر موقع که خراب می‌شده میومدن به یه سبک جدید بازسازیش می‌کردن و به خاطر همین اون داستانی که تعریف کردیم در مورد ساخت اینجا که مربوط می‌شده به اشتراک بین خدای تمساح و خدای عقاب، اون حفظ میشه وقتی که این معبد رو سر جای معبد سابقش ولی به سبک جدید یونانی و رومی میسازن. ولی در این حال با اون که بازسازی همون معبد قدیمی بوده و همون داستانی که تو معبد قدیمی بوده اینجا رعایت شده و توی نقاشی‌ها بازگو شده، ولی سبکش یه مقداری عوض شده و سبک یونانی و رومی رو به خودش گرفته و این باز خودش یکی از دلایلیه که این معبد رو جالب میکنه. یه داستان خیلی باستانی تر رو بازگو میکنه ولی سبک جدیدتری رو داره. So the artist start showing the 6 butts and 6 boobs. You're never gonna see this in the old temple, but with the Greek-Roman temple, when the belief is not as much strong as it get used to be, so you start seeing this 6 shape as you see. They even have their belly because they show them as more as to be as human, more than they are gods.
مومیایی کروکودیلای بالای 3000 ساله است. مومیایی شده دیگه. به خاطر اینکه خدای کروکودیل داشتن دیگه، بعد اون براشون مقدس بوده واسه همین تمساح رو هم مومیایی کرد. این مثلا مومیاییش خوب نبوده، جنسش اسکلت شده. میریم که برگردیم به کشتی. بفرمایید. رسیدیم به پایان مسیر کروزمون، شهر اسوان. اینجا کشتیمون دیگه آخرین توقفشو کرد. البته امشب هم باز دوباره تو همون کشتی میخوابیم، ولی دیگه حرکتی نداریم. الان داریم میریم 3.5 ساعت بیرون شهر اسوان که برسیم به معبد ابوسیمبل. حالا کلی هم هیجان داریم، با بچه‌ها قراره وسط راه بازی کنیم و پارتی کنیم. واو! دیگه رسیدیم به ابوسیمبل که توی قسمت جنوبی کشور مصر قرار داره. 40 کیلومتر فاصله داریم با مرز سودان. یه کاملا اومدیم جنوب. اینجا دیگه میریم نزدیکتر میشیم به قسمت‌های میانی‌تر آفریقا، مرکزی‌تر آفریقا که سیاه‌پوست هستن. به خاطر همین محلیای این ناحیه هم اکثرا سیاه‌پوستن که حالا توی یکی از شهرها میبینیم بعدتر. حالا میخوایم بریم راجع به این معبدایی که رامسس 2 تو این جنوب ساخته یاد بگیریم. الان بارکدامونو داره اسکن میکنه. اسکنرش هم کار نمیکنه. اسکن دستی. خیلی قشنگه، دور تا دورش روده نیله. آره. این یکی معبدا منظره دارن به این دریاچه ناصر. این دریاچه در واقع ساخت انسانه که توی مسیر رود نیل سد ساختن، سد بزرگ اسوان، و این شده دریاچه‌ای که پشت سد ایجاد شده، دریاچه ناصر که خود راهنمون میگه بزرگترین دریاچه ساخت انسان دنیاست، در صورتی که حالا من سرچ میکنم میگه یکی از بزرگتریناست. مطمئن نیستم، ولی 300 مایل یعنی 500 کیلومتر طول داره این دریاچه و 16 کیلومتر هم عرض داره. یعنی اون طرف که الان میبینیم 16 کیلومتر با ما فاصله داره و طولش هم از این طرف 500 کیلومتره. دوستان این معبد نفرتاریه که من توی تمام توضیحات این قسمت گفتم نفرتیتی اسمشو به اشتباه گفتم. همینجا قبل از شروع توضیحات این قسمت بگم در جریان باشین. من میگم نفرتیتی، شما بشنوید نفرتاری. حالا بریم ادامه ماجراها رو ببینیم. اینجا 2 مجسمه هورس رو میبینیم، خدای عقابیش، و اون بالا مجسمه‌های نفرتیت همسر رامسس 2 رو می‌بینیم و بزرگتر از همه مجسمه خود رامسس. یه چیزی که خیلی شگفت انگیزش میکنه این معبد و مجسمه ها رو اینه که این مجسمه ها قطعه قطعه ساخته نشده که بخوان به هم بچسبونن. کل مجسمه رو از یه سنگ بزرگ کوه تراشیدن تا رسیدن به این شکل نهایی مجسمه هاش. به خاطر همین خیلی شگفت انگیزه و خیلی سخت بوده انجام این کار که از یه تیکه سنگ یه مجسمه به این بزرگی بتراشن و در بیارن. پایینش هم که باز یه مجسمه دیگه از نفرتیت میبینیم. اون بالا هم همون امون را خدای اصلیشونه که اون وسط خیلی کوچیک‌تر از خودش گذاشته. همونطور که گفتم اون طرف برای همسرش نفرتیت که معبد جدا ساخته بوده. خیلی رامسس 2 همسرش رو دوست داشته، ولی میگم بعد از این که همسرش فوت کرد 57 تا زن گرفت و 160 تا حدوداً بچه داشته. ولی بعد از این که این همسرش نفرتیت فوت میکنه. ایشون نفرتیته، ایشون هم آمون را خدای اصلی. حالا بریم داخلش رو ببینیم چه خبره و یه ویژگی خیلی جالبم داخلش داره که قراره توضیح بدیم.
ویژگی آخر خیلی خفن این معبد که هنوز راجبش صحبت نکرده بودیم، این اتفاقیه که توی این قسمت از معبد میفته. سالی 2 روز، فقط سالی 2 روز، 22 اکتبر و 22 فوریه دقیقاً نور خورشید از اون طرف میفته و مستقیم میخوره به این مجسمه خدایان و روشنشون میکنه. فقط سالی 2 بار این اتفاق میفته و مهندسیش فکر کن چقدر دقیق بوده که از اون طرف تونل که انقدر دوره دقیقاً توی یه زاویه خاصی خورشید قرار میگیره که نورش میفته اینجا و چقدر اونا محاسباتشون دقیق بوده که اومدن معبد به این بزرگی رو ساختن و میدونستن که بعد از این که ساختش تموم میشه این ویژگی رو خواهد داشت و اون روزی که خورشید میفته روش مصادف بوده با روزی که رامسس II حکومتش رو شروع میکنه و در واقع سالگرد حکومت رامسس II اینجوری میتونسته از طریق این آفتاب افتادنه مشخص بشه. Walking on the edge, got a tear in my heart, but a weight off my chest. I don't wanna be found. Don't you say you know me? I'm always up and down. حالا بریم ببینیم داخل این معبد کوچولوه معبد نفرتیت چه خبره. اولین برنامه‌مون تو شهر اسوان دیدار از یه روستاست که توی جزیره محلی به اسم نوبیان ویلج که داریم با قایق میریم بهش برسیم. پس از یه برنامه مفصل چند ساعته که رفتیم جنوبی ترین نقطه مصر، 3 ساعت رفت 3 ساعت برگشت. حالا برگشتیم به شهر اسوان و این دفعه اومدیم جاذبه‌های شهر اسوان در جنوب مصر رو بهتون نشون بدیم. چه خوشگله قایقش. Make I leave my life and do shakara. Make I kick away from me. Bad vibes. Men body, they set up for much enjoyment. Men body, they ready for celebration. Waiting they want them go quench. Them go quench. Waiting they want trust them go fade. این بالا هیچ سیفتی نداره، بیفتی تمامه. اینا دوتاییه که قایقو گرفتن. آره یه دونه از اینا داره مال ما نداره خداییش. ببین آره یکشو بگیریم بنازیم. آره موافقم. آفتاب لب بومه، روزگارش تمومه، بلک تنگ غروبه، لب بندر شلوغه، خورشید روی بامه، نمیخواد که بخوابه، روی دختر بندر، پریشون توی باده. دور چقدر خوشگل لامصب. پلیس گرفته. کلتو میخواین کلتو میخواین. از بخت و اقبال خوش ما قایقش آبجو هم میفروخت.
چه جایی بهتر از اینجا برای آبجو زدن به سلامتی شما عزیزان. بزن به سلامتی. سلامتی. و به سلامتی عزیزان. شما یه غیر خوشگل ویژه بده. حالا اومدیم تو خونه یکی از این نوبیا که محلیای جنوب مصرن. اونجا چند تا کروکودیل رو زده به دیوار، بعد کلی هم کروکودیل گذاشته توی این آکواریوم. اینجا دارن حنا هم میزنن، دونه $4. ببینم چی زدی؟ اینجاشو که خراب کرد. آره آقا داشت مینوشت فارناز. هم از تتو. آره راست میگه، قشنگ‌تر کشید. حالا وارد بازار این شهر شدیم. اینجا چون که جنوبی ترین نقطه مصره، بیشتر اسم می‌کنی اومدی آفریقا، به خاطر اینکه محلیاش سیاه‌پوستن برخلاف بخش عمده کشور مصر. دستشویی شتره که داره میفروشه به صورت خوش شده، میگه برای چای خوبه. این آقا الان میخواد بهمون نشون بده که این فضله شتر رو چجوری استفاده میکنه. نه هم ندیدم. فضله شتر خورد. گفت برای گلو درد خوبه. In Islam, is it halal? Halal. Halal? Halal in Islam? If you want to test now, I give you test now. Mine, one go and another you. Okay? میگه که خیلی فضله شتر شیرین هم هستش و همین الان حاضره درست کنه بخوره. همین الان هم گاز زد جلوی ما، ولی الان میخواد توی آب داغ بریزه و بخوره. Oh my god. Smell what? This taste. Excuse me, this about, you know, this is the same. But this is the same. این میگه خورد شده شه. چه کاری آخه؟ What's that? What's that, brother? خوردش شدی؟ این ندش عادت کرد. ما آخرش فهمیدیم که ما رو دست انداخته هممونو و این فقط چای تمر هندی بودش. ای بابا این همه وقت ما رو کشوند، یعنی این همه وقت ما رو سر کار گذاشت. دمت گرم. اینو ریخت توی آبجوش و قرار امتحانش کنه. خیلی خوشمزه است. شاید تمرینی نخوری دیدی چقدر خوشمزه است؟ خیلی خوشمزه بود واقعا. اگه قیمت خوب بده واقعا حالا سوالی که برای من پیش اومد، اگه واقعا هم فضله شتر بود و انقدر خوشمزه بود هنوز حاضر بودیم بخوریمش یا نه؟ شما توی کامنت برام بنویسید. زعفران ایرانی داره، سماق داره، زعفران مدفون داره، تمر هندی هم که قشنگ روش نوشته بود تمر هندی. دیدی؟ زیر همه این فضله که ما فکر کردیم فضله شتر قشنگ نوشته تمر هندی. ما رو یه ساعت مشعل خودش کرد. Okay, what do you like you? حالا خواستم یکم بیشتر راجع به این قوم نوبیا توضیح بدم. اول اینکه چجوریه که اینا که تو جنوب مصر زندگی میکنن رنگ پوستشون تیره تره به نسبت مصری‌ها و اصلا کلا این تفکیک
رنگ بین سمت جنوب آفریقا و شمال آفریقا اصلا ایجاد شد. قضیه اینه که اون اوایل 300,000 سال پیش که انسان‌ها شروع کردن پخش شدن توی کره زمین، اون موقع این صحرای بزرگ این آب و هوای خشن و گرم و خشک و غیر قابل سکونت امروزی رو نداشت. میگن که خیلی سبز بوده و بارون زیاد میومده و آدما میتونستن اونجا سکونت پیدا کنن و آروم آروم بیان بالاتر شمالتر تا برسن به این نواحی شمال آفریقا. ولی بعداً آب و هوا تغییر میکنه و اون وسط صحرای بزرگ آفریقا شکل میگیره که کاملا غیر قابل سکونت بوده و این یه تفکیک طبیعی بین شمال آفریقا و جنوب آفریقا ایجاد میکنه و صدها هزار سال اینا داشتن در تفکیک کامل از همدیگه به تکامل میرسیدن و رشد میکردن و تغییر شکل میدادن و این شد که ظاهر سمت جنوب صحرای بزرگ آفریقا با شمالش با همدیگه انقدر تفاوت دارن. توی هزاره‌های اخیر که آدم‌ها روش‌های بهتری برای سازگاری با طبیعت و محیط زندگی پیدا کردن، آروم آروم اومدن تو قسمت‌های از این صحرا ساکن شدن و یکم پیوستگی بیشتری ایجاد شد بین جنوب آفریقا و شمال آفریقا و یه مثالش همین کشور سودان امروزیه که بخشای عظیمش وسط همین صحرا قرار داره و قسمت شمالی این سودان که میشه جنوب مصر الان این نوبیا حضور دارن و میبینیم که رنگ پوستشون متفاوته با اکثر جاهای مصر. جالبه که بدونین این نوبیا یه مدتی بود 2600-700 سال پیش که یه امپراتوری بزرگ داشتن که حتی کنترل کل مصر هم یه مدتی به دست میگیره. بعدش که دیگه فرو میپاشه و دوباره مصری‌ها کنترل رو به دست میگیرن و بعدش که میدونیم هخامنشیان میان. ولی خیلی جالبه که این نوبیا هنوز هستن، توی محله‌های کوچولو، توی روستاهای کوچولو زندگی میکنن و یه تنوع رنگ و نژاد جالبی توی کشور مصر ایجاد کردن. اینم از همینجا خریدم، گفتش دوخت خود نوبیانا هستش، مدل همینجاست و از $85 رسوندم به $15. این نگاه کن پیشی پرید روش، بوسه از لبش هم گیره. آره الان شاید هم بپر رو تو، داری تو رو نگاه میکنه. آخه رسیدیم به علامت اسوان. اسوان. حالا با عارف و دکتر حمید اومدیم که یه قدمی توی شهر اسوان بزنیم. دخترها رفتن خوابیدن دیگه، ما گفتیم آخرین شب توی اسوان بیایم یه حداقل شهر رو هم دیده باشیم و یکی دوتا مجسمه معروفه که حتما باید میدیدیم بریم ببینیم. حالا رسیدیم به این میدون اصلی شهر اسوان که این مجسمه ها رو داره. اصل قضیه مجسمه انور سادات. ایشون شخصیت محبوب مصری‌ها، کسی که با اسرائیل صلح کرد و جایزه صلح نوبل رو برد و رفیق فاب محمد رضا شاه بود و به محمد رضا شاه و خانواده‌اش پناه داد.
و همین شخصیت رو تروریستا ترور کردن اندکی بعد از انقلاب ایران و دیگه بعدش هم حسنی مبارک اومد و دیگه مصر رفت توی حالت خفقان. ولی مصری‌ها واقعا تا جایی که من فهمیدم انور سادات رو خیلی دوست دارن. یکی هم جمال عبدالناصر که قبل از انور سادات اولین رهبر مصریه بعد از انقلابشون و سقوط پادشاهی. جمال عبدالناصر توی تاریخ مصر و کل کشورهای عربی شخصیت خیلی برجسته‌ایه. اون رهبر انقلاب مصر بود که سال 1952 از طریق کودتا قدرت از دست پادشاهی مصر که میگن دست نشونده انگلیس بوده در میاره و 2 سال بعد خودش میشه رئیس جمهور و کارهای مثبتی برای مصر میکنه، مثل ملی کردن کانال سوئز که مهمترین مسیر آبی برای مبادلات بین قاره آفریقا و اروپا بوده و این ملی شدن زیاد به کام قدرت‌های اروپایی نبود. همچنین حقوق زنان رو توی جامعه رواج میده و به قشر ضعیف جامعه رسیدگی میکنه و طرفدار سرسخت متحد کردن تمام کشورهای عربی تحت پوشش یه نظام واحد بوده و حتی مصر و سوریه رو به مدت 3 سال ادغام میکنه تا اینکه سوریه کودتا میشه و دوباره مستقل میشه. تا جایی که من از صحبت کردن با مصری‌ها متوجه شدم خیلی‌ها بهش افتخار میکنن و اونو نماد اقتدار مصری و اتحاد عربی میدونن، ولی خیلی‌ها هم ازش بدشون میاد به چند دلیل. یکی اینکه با وجود تغییرات اجتماعی و اقتصادی مثبتی که اوایل حکومتش آورد، تو نیمه دوم حکومت شروع کرد یه سیستم اقتصادی دولت محور سوسیالیستی اعمال کرد و به سازمان‌های خصوصی و اقتصاد مصر ضربه وارد کرد. دوم اینکه سر خصومت با اسرائیل اومد تنگه تیران رو روی اسرائیل بست و به اسرائیل بهونه داد که جنگی رو شروع کنه که معروف به جنگ 6 روزه که باعث شد شبه جزیره سینای در شمال شرق مصر تحت تصرف اسرائیل در بیاد و تا حدود 15 سال تحت تصرف اسرائیل بمونه تا اینکه انور سادات تونست پسش بگیره. جالبه که بعضی از مصری‌ها حتی معتقدن که دوران پادشاهی دست نشونده انگلیس بهترین دوران مصر بوده و از جمال عبدالناصر به خاطر انقلابی که کرد خوششون نمیاد. لازم به تأکیده که توی این جور مسائل من به هیچ وجه نظر شخصی خودم رو دخالت نمیدم و فقط سعی میکنم دیدگاه‌های مختلفی که شنیدم و بازگو کنم که شما هم باشون آشنا بشید. خودم هیچ جهتگیری ندارم چون هر کدوم از این نقطه نظرها میتونه صحیح باشه و قطعا من خیلی چیزا رو نمیدونم و در مقام قضاوت نیستم. اگه مبحثی رو جا انداختم بدونید که از روی قصد و غرض یا جهتگیری نبوده. این میدون روبروی این ساختمون دولتی اسمانه. Honeyberry. You know honeyberry? برنک نیست؟ نه یه نوع توت عسلی میگه است. You know honeyberry? No. Why not? You're India. No India. You're India? No, no. Iran. Iran. Does it taste? Yeah. This is good for heart, good for diabetic, good of sustain your Viagra. I make it some my then not up again. You eat some my black. I take out some. Be careful. Yeah. Come off the my honey. You naturally give What is that one? This sugar cane. I sugar cane this good also. اینم شیرینی قندیه. قند خالیه. نه شکر. او چقدر قند داشتی؟ آره شکر قهوه. Thank you.
صبح روز بعد توی اسوان اون دفعه اومدیم بریم سوار این قایق شیم، بریم قایق سواری. همه جا فرار میگه دقیقاً رو سر دماغ ما باز کیسه شد. داره اینجا رو دیگه اینجا رو دیگه انتظار نداشتیم بخوام بیان بهمون چیز بفروشن. بفرمایید. آقا بفرمایید. علامت حاکم بزرگ میتیکوما. این سیستم تکنولوژی قوی کشتیمون داره با این قایقه حمل میشه. موتورمون اینه. آخ آخ آخ. بچه‌ها چه کفشای پاشنه بلندی هم آوردن. مقصد بعدی که اومدیم معبد فیله هست. نفری $11 ورودیش. این یکی رو قرار ما رو با قایق ببرن برسونن به معبد. The temple here exists for the most important god in Egypt in the ancient times. Isis, she was not just a god in Egypt, but she was the ancient international god. She was god in Egypt, she was god in Greek, she was god in many other places in the world. این دفعه اومدیم معبد فیله نزدیک شهر اسوان. فیله یعنی چی؟ یعنی یه محل دورافتاده یا سری و دلیل اسم‌گذاریش اینه که توی یه جزیره یه ذره دورافتاده تر از شهر ساخته شده. حالا اینجا برای بزرگداشت الهه ایسیس که توی داستاناشون یکی از مهمترین خدایان هست ساخته شده و راهنمون میگفتش که این خدای ایسیس مهمترین خداشونه. حتی از پدرش را که میگن شاه اولیه و خدای اصلی هست هم مهمتره، به خاطر اینکه میگن توی افسانه های باستانی مصر نقش زن اساسیه برای اینکه یه شاه بتونه حکمرانی کنه. بدون وصلت با یک زن بالا مقام حتی اجازه نداره حکمرانی بکنه شاه. و حالا این ایسیس مادر تمام شاه‌ها هم به حساب میاد و این نقشش رو توی نقاشی‌هایی که داخل این معبد کشیده شده میتونیم ببینیم. و یه نکته جالب اینه که این معبد 2600-700 سال پیش ساخته شده است. خیلی از معبدهای دیگه که تو این سفر دیدیم به نسبت جدیدتره. فرعون اون زمان خواسته بیاد این معبد رو بسازه که هم قدرت نمایی کنه برای تجارت و اینا توی موقعیت بهتری قرار بگیره، همین که این داستان باستانی ملکه ایسیس رو بتونه بیشتر بیاد اینجا بزرگ داشت کنه. بعد این الهه ایسیس یا آیسیس مهم بوده که حتی از خود امون را که خدای اصلیشون بوده هم اهمیتش بالاتر بوده. الان نگاه کنین توی این عکس میتونیم ببینیم که امون را که خدای اصلیشونه که از این دوتا کلاهش تشخیص میدی که اونه، به ایسیس که رسیده توی این طرحش داره امون را انگار داره سرویس میده به ایسیس. رومیا وقتی میان اینجا رو میگیرن بهشون اجازه نمیدادن کلیسا تشکیل بدن تا یه سری از معبدها رو تبدیل میکنن به کلیسا و این علامت سریشون بوده که یعنی اینجا کلیساست. اینجا ایسیس داره شیر میده. به کی؟ به شاه شیر میده. به کدوم شاه شیر میده؟ هر شاهی رو این باید شیر میداده که مثلا فره شاهی، فره ایزدی رو بگیره. همچین چیزی اینه. یعنی مادر همه شاه‌ها اینه یه جوری. این بدنشه، اینم پاهاشه. اینجا داره شیر میده. کلش هم سوراخ کردن. این بالاییه هم داره بچه شیر میده. این یکی بچه کوچولوه. اون یکی داشت مرد گنده رو شیر میداد، این بچه کوچولوه. این هم مثلا داره داستانی رو بازگو میکنه که گفتیم ایسیس اون داداش بزرگه برادرش رو یا همون شوهرش رو
تیکه پاره کرده بود و بعد رفت قطعه‌اشو جمع کرد. حالا اینجا تو این عکس مثلا این پیچیدتش توی این کفن و گرفتتش در آغوشش که بتونه دوباره بهش جون بده. ساز مصریه. صحبت من دیگه اومدیم فرودگاه اسوان، داریم برمیگردیم سمت قاهره برای دیدن آرامگاه محمد رضا شاه و اهرام ثلاثه. بچه شما تا الان خوشتون اومد از همه چی؟ عالی بود، همه چی عالی بود، واقعا فوق العاده. هیچ مشکلی پیش نیومد. آره ما هم دیگه دختر پسرانش کردیم. آره پروانه اومد نشست سر جای من، گفت تو برو عقب پیش نوید. یه چیز دیگه هم گفت. آره دیگه قابل گفتن نیست. آره خلاصه ولی چقدر این دم آخر همینجوری هی فشرده با استرس و اینا اومدیم یه به کریانا اون یه تیکه گیر دادن. حالا دیگه میریم به سمت قاهره، پیش به سوی قاهره. جی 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 جی. برگشتیم به شهر قاهره، بریم با هم دیگه اصل این شهر رو ببینیم. دوباره برگشتیم به هتلمون در قاهره. نوشیدنی خوش آمدگوییمون هم آوردن. چیه؟ Thank you. خوبه طبیعی هم هست. دوباره برگشتیم و این دفعه یه اتاق دیگه بهمون دادن. این همون هتل سفیر دیگه. آره. اومدنی 2 شب اینجا بودیم، از این برم دوباره 2 شب هست. یه بریم آماده بشیم، شب میخوایم بریم شام با بچه‌ها. به مشروب فروشی زنجیره‌ای قاهره به اسم درینکیز خوش اومدید. بریم ببینیم چیا داره. هلو. چه ارزونه، $4 این ودکاش. شراب شهرزاد هم داره اینجا. چه باحاله. نه گود ویسکی چیز برندیاش هم $5. حالا رسیدیم به میدون طلعت توی یکی از محله‌های خیلی شلوغ و زنده شهر. اینجا میدون طلعته. با بچه‌ها زدیم اومدیم بیرون که شبمون رو توی قاهره به خوبی و خوشی بگذرونیم. چی میزنی؟ من هیچی خجالت میکشم. نوشابه گرفتیم. کولا. آره یه سری نوشابه تو کیسه سیاه گرفتیم دستمون داریم. ما اینجا رو اسمش گذاشتیم خیابون برادوی قاهره، چون که یه خیابون شیک و با کلاس اوری به نسبت به بقیه خیابونا همون حالت خیابون برادوی رو داشت از اون لحاظ. دیگه خیلی هم شلوغ پلوغ و باحاله. ضمناً اسم این خیابون هم هست کسر النیل. این قسمت شهر خوب شیک و تر و تمیزه. اومدیم رستوران ابوطارق، معروفترین رستورانی که غذای محلی اینجا به اسم کشری رو میفروشه. این رستورانه توی گوگل مپ 30 و خورده هزار تا ریویو داره و ریویوهای خیلی بالا. خیلی رستوران غذاخوری پرطرفداریه. خیلی شلوغه.
4 طبقه همینجوری اومدیم بالا، همینجوری ادامه داره. آسانسور باید میذاشت. همه طبقه‌اش هم شلوغه. رسیدیم به طبقه 6م و به به جمع بکس جمعه. عدس پلوه ها؟ کشری عدس پلوه؟ اینجا فقط یه دونه غذا داره. نه خودشون میریزن، خودشون میریزن. سرکه، فلفل، پیاز داغ، نخود. اینجا 30,000 تا ریویو داره و بالای 4.5 ستاره ریویو داره. فقط همین یه دونه غذا رو درست میکنن اینجا. بهش هم میگن کشری. خیلی هم چنین خوشمزه. یه نوع سوپ هم دارن، البته سالاد هم دارن. از هر چی یه نوع دارن. محمد سلام اینجا تشریف آورده و خیلی مخلصشیم. جایزه گینس هم برده، بزرگترین ظرف کشری. اینو میدادن. Hello, salam alaikum. Hello. Happy New Year, Turkey. Happy New Year. What's your name? My name is Hussein Arabawi. Hussein Arabawi. Happy New Year. What's your name? From Iran. Iran. Palestine. You are Palestine. Oh, okay. Nice to meet you. اینم از آخرین توقفمون اومدیم بالای هتل خیلی قدیمی، اسمش هم هتل کارتونه. اینم بالای 60 سال قشنگ قدمت داره، خیلی قدیمی و از اینجا میتونیم مناظر شهر رو ببینیم. کارلتون روف گاردن اسمشه. امروز دیگه روز آخرمونه توی کشور مصر. الان صبح راه افتادیم، داریم از قسمت‌های اصلی شهر قاهره رد میشیم، میریم به سمت آرامگاه محمد رضا شاه. رسیدیم به مسجد رفاعی، آرامگاه محمد رضا شاه. توی همین مسجد، اینجا هم مسجد رفاعی رو می‌بینیم. حالا دیگه رسیدیم به قسمتی که آرامگاه محمد رضا شاه توی این مسجد.
توی این یکی اتاق هم آرامگاه فوزیه همسر اول محمد رضا شاه رو داریم با تمام خواهر و برادراش و مادرش. اینم آرامگاه شاه فاروق که آخرین شاه مصر بوده و برادر فوزیه بوده. جالبه که اصلی ترین نماد مصر شده یکی از آخرین فعالیت هامون توی این سفر مصر، ولی دیر و زود داشت، سوخت و سوز نداشت. بریم اهرام مصر رو ببینیم. فکر کنی این همه عظمت رو بیش از 4500 سال پیش ساختن، تا جایی که خیلی باورشون نمیشه که به دست انسان اینجا ساخته شده باشه. فکر میکنن که آدم فضایی اومدن اهرام زیبای سلاسر رو ساختن. کاربرد این اهرام برای فرعونا در واقع یه درگاهی بوده بین این دنیا و اون دنیا. توی مصر باستان اعتقاد داشتن که برای اینکه بتونی توی اون دنیا به زندگیت ادامه بدی، حتما باید جسم این دنیا تو حفظ کنن و توی یه مکان مقدس مثل این اهرام نگهداری بشه و همچنین وسایل خودشون، تمام مالایی که اندوخته بودن و کنار خودشون توی همین اهرام نگه می‌داشتن که توی اون دنیا بتونن داشته باشنش. حالا چرا شکلش هرمیه؟ به خاطر اینکه اینا خدای اصلیشون خدای را یا خدای خورشیده و به خاطر اینکه نور خورشید به صورت اشعه‌ای و هرمی تابش پیدا میکنه، اعتقاد داشتن که این شکل هرمی اینا رو به خدای خورشید نزدیکتر میکنه. یه شاهکار دیگه که این هرما داره اینه که چهار جهتش دقیقاً متناسب با چهار جهت جغرافیایی، بدون هیچ خطایی دقیقاً درجه‌اش درست تنظیم شده که یه طرفش به شمال باشه، یه طرف جنوب و غیره. و اینا با استفاده از ستاره قطبی 4600 سال پیش جهت‌های جغرافیایی رو تشخیص میدادن. ضمناً همینجا خوبه یه اشاره‌ای به خدای آنوبیس کنیم که تو قسمت‌های قبلی در موردش صحبت نکرده بودیم. این خدای آیین مصر باستان که کلش شبیه شغاله، خدای مومیایی کردن و حفاظت از مومیایی‌ها بوده. میگن دلیل اینکه این خدا به شکل شغال تصور شده این بوده که همیشه اطراف مقبره‌ها و مومیایی‌ها سر و کله گرگ‌های مصر باستان که شبیه شغالای امروزی بودن پیدا می‌شده. توی افسانه‌ها میگن بعد از اینکه خدای ست برادرش اوزیریس رو قطع قطع میکنه، انوبیس مسئول مومیایی کردن اوزیریس بوده. بعد از اینکه ایسیس 14 قسمتش رو جمع‌آوری میکنه که توی قسمت‌های قبلی کاملتر در مورد داستانش صحبت کردیم. انوبیس اوزیریس رو مومیایی میکنه که بتونه توی دنیای باقی احیا بشه و توی همون پروسه برادر اوزیریس ست در جلد پلنگ حمله میکنه که مانع احیای اوزیریس بشه، ولی آنوبیس ست رو شکست میده و اوزیریس رو مومیایی میکنه. میگن وقتی اوزیریس احیا میشه، آنوبیس نقش خودش به عنوان خدای دنیای زیرزمینی رو به اوزیریس واگذار میکنه. ببینید چه صفی بستن برای وارد شدن بهش. برای ورود به حرم بزرگ جیزه باید یه بلیت جدا تهیه کنی که نفری $20 و وقتی که وارد میشی مستقیم میری توی یه سری تونل خالی و سربالایی که برسی به سالن یا چیمبر شاه و چیمبر ملکه. چیزی که جالبه اینه که داخل این هرم برخلاف تمام مرقدایی که توی این سفر دیده بودیم که پر نقش و نگار بودن، اینجا خالیه و هیچی نداره. هرچی هم توش بوده رو در طول قرنها دزدا اومدن بردن، من جمله مومیایی خود شاه و جواهراتشو. اول از همه بریم چیمبر یا حجره شاه رو ببینیم. اینجا یه دونه تابوت خالیه که میگن مومیاییش این تو بوده و دزدا اومدن بردنش.
منتها یه تئوری که وجود داره که درست و غلطش مشخص نیست اینه که این اتاق از اول یه اتاق مشقی بوده برای فریب دادن دزدا و هیچ وقت اون مومیایی و جواهرات توی این اتاق نبوده، به خاطر اینکه یه تابوت دیگه هم یه جای دیگه این هرم داخل این تونلا پیدا شده بوده که اونو به عنوان تابوت مشقی در نظر گرفتن و گفتن به احتمال زیاد اینی که اینجا میبینید تابوت واقعی بوده. اما اصلا معلوم نیست که واقعا تابوت واقعی جای دیگه‌ای توی این هرم بوده یا حتی شاید هنوزم باشه، به خاطر اینکه فقط بخشی از تونل‌های این هرم تا الان کشف شده و این هرم یه شبکه خیلی پیچیده از تونل‌ها رو داره که خیلی‌هاش هنوزم کشف نشده. اتاق دیگه‌ای که به عنوان یه توریست میشه رفت دید حجره یا چمبر ملکه هست که یه اتاق کاملا خالی سرخه که اونها هم باید از یه تونل خیلی کوچولو رد بشی و بهش برسی و چون که اتاقش کاملا خالیه اکثر توریستا حتی نمیرن اینجا رو ببینن. و یه تونل زیرزمینی هم وجود داره که میرسه به یکی از این تابوت‌های مشقی که راجبشون صحبت کردم و این یکی تونل رو با اون بلیت عمومی همگانی نمیشه رفت و فقط با تورای خصوصی تو زمانهای خاص میشه رفت. حالا اومدیم یه توقف دیگه، یه جاییه که زاویه دید بهتری داره نسبت به همه اهرام با هم و قراره اینجا شتر سواری کنیم. نفری $10 شتر سواری به علاوه $1 که به صورت انعام بهشون میده که اکسپت میکنه. شتر سواریمون شروع شد. به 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 به. چقدر بلند لامصب، آدم قشنگ ترس از ارتفاع میگیره. هی حالا اومدیم توقفگاه بعدی، مجسمه عظیم ابوالهول. بله ببینیم ابوالهول چه خبره. خیلی هم بزرگه ها، ما الان دوریم که اینقدر کوچیک به نظر میاد. الان داریم از داخل معبد شاه رد میشیم بریم اون پشتش منظره ابوالهول رو ببینیم.
طرف مثل مجسمه ابوالهول میمونه. این هم مجسمه ابوالهول اصلی. بریم داستانشو بشنویم. این مجسمه بزرگترین مجسمه ابوالهولیه که ساخته شده. کلا همه فرعونا رسم داشتن اون زمان یه مجسمه این شکلی برای خودشون میساختن. این یکی از همش بزرگتره، مال 4500 سال پیشه. در واقع فرعون هرم دوم این مجسمه ابوالهول ساخته. اینا سرشون سر فرعون، بدنشون بدن شیره. سرش برای هوش و ذکاوت فرعون و بدنش برای قدرت شیر. و زمانی که عربا میان مصر رو میگیرن، به خاطر اینکه خیلی گفتن که این ساختار ترسناکیه، اسمش گذاشتن ابوالهول. حالا چیزی که شنیدم در موردش میگن یه قومی بودن که به صورت مخفیانه شب میرسن اینجا. هول بودن که از اینجا بگذرن به دلیل اون شرایط جغرافیایی که توی منطقه وجود داشت. این به این دلیل حالا یه تعدادی از اینا اون شب از بین رفتن. اونها رو اومدن یه مقبره‌ای براشون درست کردن و دیگه اسم این چیز رو گذاشتن ابوالهول. مرسی برای تحلیل دقیقت و صحیح تاریخی. ایشون تحریف کنندمونن، با خودمون آوردیم که تاریخ رو تحریف کنن براتون. راستی یه توضیح اضافه که راجع به این اهرام ثلاثه باید بدم اینه که اینا تنها عجایب هفتگانه دنیای باستان هستن که هنوز سالمه. عجایب هفتگانه خب قبلا تو ولاگای دیگه توضیح دادم. قبلا یه سری فیلسوف یونانی بودن که اومدن یه لیست درست کردن، نوشتن اینا عجایب هفتگانه که یکیش همین اهرام ثلاثه بوده و بقیه‌شون همشون الان دیگه از بین رفتن. توی عراق رفتیم، جایی که باغ‌های معلق بابیلون یا بابل بوده، اونجا رو دیدیم و راجع بهش صحبت کردیم. حالا اینجا اومدیم مصر. ولی عجایب هفتگانه اصلی معمولا در موردشون صحبت میشه اون عجایب هفتگانه‌ایه که سال 2007 با رأیگیری همگانی انتخاب کردن، که مثلا دیوار چین، هرم مکزیک، چیچن ایتزا، ماچو پیچوی پرو، اینا همه جزشن در سرتاسر دنیا هن. ولی اون موقع که عجایب هفتگانه باستان و اون فیلسوفای یونانی انتخاب کردن، چون که جاهای دورتر رو ندیده بودن، دیگه تمامش رو تو همین ناحیه مصر و یونان و این طرفا انتخاب کرده بودن. دیگه دورترینش دیگه همون عراق بوده. جا مرکز ملی پاپیروس همین کاغذای مصریه که تو زمان باستان روش طرح می‌کشیدن و اولین کاغذ بوده. اینا پاپایروسه. I'll explain to you everything about the papyrus plant. This is the papyrus plant was valid for ancient people for 2 reasons. We cut the green cover. The green cover is very flexible, so we use it to make hats, baskets, okay? We cut the heart of the plant into small slices, which are very breakable because it contains a lot of sugar and water. To make it flexible, now the slices are flexible. Now we put the slices in the water for 1 week to have the light color, 2 or 3 weeks to have the brownish one. Now we bring 2 pieces of cloth and we weave the slices in vertical and horizontal lines, 1 and 1. We put the slices under the press machine for another 1 week. But the ancient people didn't have press machine, so what they use? Stones. Yes. After 1 week, we have the original papyrus. If you want to touch it. Horizontal lines. And these dark spots are from the sugar. Okay? That's the original one. And the original one is from the papyrus plant, but the fake one, sugar cane or banana. Oh my God! Wow! Oh my God! توقفمون موزه ملی مصر که
اومدیم ببینیم که اینجا چه خبره و همچنین بازم مومیایی ببینیم. آره البته آخرین توقفی که دیگه تورمون پیاده کرد، ما دیگه خودمون اومدیم موزه رو بگردیم با بچه‌ها، ولی بعدش قراره بریم بازار رو ببینیم که یکی از باحال‌ترین چیزای قاهره است. واسه همین هنوز تموم نشده قاهره، ولی فعلا بریم موزه رو با هم ببینیم. توقف آخر. آره. یک مونده به آخر. آره. اینجا کلی از تابوت‌های فرعونا که توش مومیایی نگه می‌داشته رو آوردن جمع کردن گذاشتن. تمام این مجسمه‌هایی هستن که فرعونا از خودشون ساختن و زیرش نوشته کدوم فرعون بوده. مثلا یکی سنسورت یکم نوشته بعد از رامسس دو بوده و توی نسل 12 بوده، توی سلسله 12. کلا اینا فرعون دوران فرعونیشون رو به سلسله های مختلف یا عصرهای مختلف تقسیم میکنن، اول، دوم، سوم، همینجوری الی آخر. اون نیو کینگدم که رامسس دو و خیلی دیگه از فرعونای معروف جزش بودن، طرفای 11 12 اینجورا بوده. اون اوایلش اونایی بودن که اهرام ثلاثه رو ساختن. اینا تصویرایی هستن که حتی نتونستن تشخیص بدن که از کجا بوده و مال کی بوده. بعدنا که پیداش کردن مشخص بوده که حمل شده به یه نقطه دیگه یه زمان نامعلومی در تاریخ، به خاطر همین اصلا خیلی مرموزه، معلوم نیست مال کیه. مجسمه کسیه که می نوشته نویسنده بوده یا تاریخ نویس و خود مجسمه مال 2300 400 سال قبل از مسیحه، یعنی مال 4400 سال پیشه و اون موقع نویسنده داشتن در حدی که مجسمه‌شو اینجا کشیده. اینم همون پاپایرس، قدیمی ترین کاغذ دنیا توی مصر باستان. این مجسمه رئیس پزشکا بوده. خود مجسمه مال 4400 سال پیشه. 4400 سال پیش رئیس پزشک داشتن. ببین بهتون گفتم که تمام فرعونا برای خودشون یه ابوالهول درست میکردن. نگاه الان این یه دونه دیگهش اینجا، یکی دیگه هم اینجا، همینجوری با اندازه‌های مختلف اینا رو میشه پیدا کرد. اینم یه ابوالهول دیگه. صندلی توتانخامون که از طلا ساخته شده. اینم باز مال توتانخامونه. لشکرمون را افتادیم توی خیابون، میریم به سمت میدون تحریر. این هم از میدون تحریر، میدونی که کلی از اتفاقای مهم و همچنین ناگوار کشور مصر توش افتاده. اکثر گردهمایی‌های مهم کشور، جشناشون، سخنرانی‌ها، اینجور چیزا اینجا برگزار میشه. میگفتن که همین انقلاب بهار عربشون تو سال 2012 از همین میدون شروع شد و متاسفانه انور سادات که اکثر مصری‌ها خیلی دوستش دارن به خاطر پیشرفتایی که کشور کرد تو دورانش و به خاطر صلحی که کرد با اسرائیل، جایزه صلح نوبل رو برده بود، آرامشی که برای آدمو برقرار کرد، به خاطر همه اینا رئیس جمهور فوق‌العاده محبوبیه و متاسفانه توی همین میدون تروریستای اسلامگرای افراطی توی همین میدون حین یه سخنرانی و یه جشن ملی انور سادات رو ترور کردن. اینجا قلب شهر قاهره است، دیدیش؟ خیلی زیباست، اصلا کیف کردم، مخصوصا که
هنوز هوا روشنه، ساختمونم روشن شده چراغش، خیلی قشنگ شد. این ساختمان دولتی بوده، منتقل میشه به قاهره جدید و دارن رینوویتش میکنن به صورت اینکه هتل بشه. قرار هتل بشه. ولی الان ساختمان دولتی. نیو بیگینینگ روش هم نوشته نیو بیگینینگ. چه جالب. حالا رسیدیم به بازار خان الخلیلی. عجب بازار باحالیه، خیلی حس و حال محلی و خوبی داره. این برجه که وسط بازاره. محمد سلام. با کمال تأسف 3 تا از همسفرهای خیلی باحالمون در ادامه با همون نیستن. نوید و پروانه و نسترن جون. بچه‌ها میرن فلوریدا. یه نسترن هم که برمیگرده سوئیس. آره. خیلی جاتون خالی خواهد بود تو مراکش. خوش گذشت همه بچه‌ها درجه 1. دمتون گرم. دلمون روشنه که دوباره دور هم جمع میشیم. حتما. بازم پلان بذارین. ما که تو آمریکا هم می‌بینیمتون به زودی ان شاءالله. دیگه حسابی دیگه با هم رفیق شدیم دیگه، هستیم دیگه. بچه‌ها واقعا گل‌تر از مجازی هم، باید حتما ببینیشون این پسر. دمت گرم، لطف داری. کلی از خودتونه. خداحافظ. بای بای. از این مسیر بعد بریم. اول از همه برامون تخم و بادام زمینی آورد. خیلی خوشمزه. Which one is this? Ginger. Yes. چه مال تو فرق داره با مال من. YouTube. What's your name? Is it Arabic? No, Iran. إيران. الحمد لله على السلامة والمصحف وحشتونا. إيران. بلغوا بالله على السلامة. ایرانی‌ها رو دوست دارم.
خیلی فضاش باحاله، جای همتون خالی. در ضمن ساعت 1 صبح و ساعت 4 صبح هم داریم میریم فرودگاه. برای همین دیگه میخوایم شب زنده داری کنیم و همینو مستقیم بریم چمدون رو ببندیم و بریم فرودگاه به سمت مراکش. مراکش یعنی مرا بکش و ببر. خب دیگه داستان مصر هم به پایان رسید با همسفرهای عزیزمون و دیگه بقیهشون که حالا جلوتر هستن. داریم میریم سمت کشور بعدی، کشور مراکش. کم کم داریم فرود میایم تو کازابلانکا، البته مستقیم میبرن اون مراکش. ماجرا رو از مراکش شروع میکنیم. ولاگ مصر رو همینجا به پایان میرسونیم. امیدوارم لذت برده باشید. اگه هنوز سابسکرایب نکردید سابسکرایب رو بزنید. اگه از این ویدیو لذت بردید با یه لایک و همچنین یه کامنت ازمون حمایت کنید. تا ولاگ بعد، بدرود.